بینندگان عزیز با سلام به شما برنامه رو شروع میکنیم. امروز جمعه 23 ماه جون سال 2017 میلادی و برابر است با دوم تیر ماه 1396. همین اول برنامه اجازه بدید که من چیزی رو که دیروز بهش بالاخره رسیدم به شما هم بگم که یه دوستی داریم ما، گهگاهی وقتی چیزایی می‌نویسه از سیستم آمریکا انتقاد میکنه یا از خانم هیلری کلینتون، اوباما، اینها، حتی خود من فکر میکنم منظور ایشون طرفداری از ترامپ. بعد ایشون برای من نوشته بود که آقای صبری، وقتی شما از دوران شاه میگید و بدیهای یک کسی رو میگید، یه حکومتی رو میگید، منظورتون تعریف از اینا نیست. گفتم آها، راست میگی، من این مشکل رو دارم و فکر کنم باید از این به بعد هی اینو تکرار کنیم که توی مغز دوستان جا بگیره که آقا خانم، اگر بنده از سیستم شاه انتقاد میکنم، یک، دلیل بزرگش اینه که منتهی شده که آخوندا بیان اینجا، دو، منظورمون این نیست که از آخوندا داریم دفاع میکنیم. تموم. ضمناً ما بعد از این همه ماجرا که به نتیجه‌ای نرسیدیم و خانم نیر و دوستان دیگه هم، آقای فخرآور میره پرونده آقای خامنه‌ای اینا رو میاره بیرون، میگه ایشون کمونیست بوده و نمیدونم فلان و بسار و اینها، ولی نمیتونه بره دیپلم شاه رو پیدا کنه، تا اینکه خود شاه دیشب آمد و مشکلات رو حل کرد و در خواب به بنده گفت صبری، من وقتی دنیا اومدم دیپلم داشتم، همه رفتن کلاس اول، من رفتم دانشگاه، بعد فوق دیپلم، فوق دکترا، فوق لیسانس، همه چی دارم. آقا خانم، طرفدار پادشاهی، شاه اللهی، شاه مرد، قصه خلاص. خانم رکسانا گنجی، شاه نابغه بود، نابغه شما مرد، قصه خلاص. اگه فکر میکنی یه نابغه ای باید باشه که تا بتونه ایران رو به اصطلاح بچرخونه و حکومت کنه، خب برو پیداش کن. احیانا یه دوتا از این جنای شاه هم توی وجود آقای رضا پهلوی هست، برید دنبالش پیداش کنید. بابا دست از سر کچلمون بردارید، بذارید بریم به کار و زندگیمون برسیم. و اما میگه شیطان نخواست که ما بندگی کنیم، یک دم نشد که بی سر خر زندگی کنیم. آقای خسرو بهرامی، شما حتما میدونید که در مثل مناقشه نیست. دوست عزیز، شما لطف کن یه کلاسی پیدا کن، یه دوره کامپیوتری، ایمیل فرستادنی، ایمیل نوشتنی. عزیز من، من برای شما هیچ چیزی نفرستادم، نمیفرستم. دست از سر کچلمون بردار. هر روزی که بیکاری حوصلت سر میره روزه نخون، بعدم میگی اگر راست میگویی پخش کن. آقا من اگه راست میگفتم میمدم میشدم گوینده تلویزیون، من اگه راست میگفتم مثل شما یه فروشگاه باز میکردم، صبح داشتم کلا میذاشتم سر مردم. بعد حالا شما رفتی نگاه کردی ویدیوی ما 80 تا بیننده داشته، خب چیکار کنم؟ شما وایسا دو روز دیرتر برو میشه 600 تا، سه روز دیرتر برو میشه 800 تا. بعد من میگم آقا ما 7 تا بیننده لازم داریم، 7 تا بیننده ی آدم با فهم با شعور، و شما میگی 8 تا یا 80 تا. خب خدا پدرتو بیامرزه، 70 یه بار دیگهش، 73 بار دیگهش شما نگاه کردید و من صدای شما رو پخش نمی کنم. احمق بودم، پخش کردم، وقت گذاشتم، شما آمدید یه مش مزخرفاتی گفتی، مردم مسخرت کردن، خندیدن، من صدای شما رو پخش نمی کنم. شما میتونی مثل همه برنامه بخری، هر چی دلت میخواد بگی. اصلا برنامه های من رو یکی یکی بذار زیر ذره بین، انتقادات تو برنامه خودت بگو، ولی باید مایه خرج کنی. و اینکه آقا اگر شما نمیدونم در ویرجینیا هستید چرا یه ایرانی تبلیغ نمیده، برات بگم دو دسته هست. یه سریشون میگن آقا ما پول نداریم، همین آب و برقمون هم به زور پرداخت میکنیم. یه سریش هم هستن مثل شما، از ایرانی ها پول ساختن، ولی حالا به دنبشون هم میگن با من راه نیا بو میدی. اونا میگن ما نمیخوایم با ایرانی. خب من چیکار کنم؟ بعدم حالا فکر کن شما 600 تا آگهی ما کردیم تو خرد، که چی آخه؟ بابا دست از سرمون برد آقای خسروخان عزیز، برو دنبال کار کاسبید. و اگه بیکاری و تابستون و گرمه، من برای شما ایمیل نفرستادم. ضمناً
بر فرض محال که من هر روز برای شما ایمیل میفرستم، آقا ایمیل من رو بلاک کن. شما اگه بلد نیستی ایمیل یه نفر رو بلاک کنی، باید بری کلاس، باید بری یاد بگیری. چی بگم والا؟ در هر صورت یادمون رفت، میگم شیطان نخواست، یادمون رفت که این برنامه خودمون رو شیر کنیم روی صفحه فیسبوک مردم تیوی. الان با اجازه شما این کار میکنم، اجازه هم ندی مهم نیست، این تعارفای علکیه. با اجازه شما میزنه تو پای طرف یا میگه ببخشید من اینو بردارم، برداشته رفته کارش انجام داده، تازه میگه ببخشید. ولمون کنید بابا، بیا شیر. کجا شیر؟ روی on your صفحه که منیج میکنی. چشم بفهم سوربی با مردم امروز هم هست 23 جون 2017. کجا هستیم؟ توی آمریکا. وبسایتمون چیه؟ این زیر نوشتیم مردم tv.com. لطف کنید امتحان کنید ببینید اون مشکلی که میگفتید بود برطرف یا شده یا نه، چون آقای نصیری لطف کردن و یه سری کارهای انجام دادن که اون مشکلی که دیر تصویر میومد برطرف بشه. ضمناً اگر میخواین وبسایت داشته باشید، اگه میخواین فیسبوک داشته باشید، اگه میخواین تو وبسایتتون قیمت قسمت فروش داشته باشید، با آقای حمید نصیری تماس بگیرید. ایشون در سوئد هست ولی این روزا دیگه که چی نیست، اصلا مسئله زمان و مسئله مکان دیگه وجود نداره. هر ساعتی از شبان روز که شما بخواین ایشون میتونه براتون کامپیوترتون رو به اصطلاح از طریق اون تیم ویور و از طریق اسکایپ و از طریق برنامه‌های دیگه بیاد براتون درست کنه. و اولم با هم دیگه دیگه صحبت میکنید، نرخو میگذرونید، اینها مثل همه کاسبی‌های دیگه. اجازه بدید تشکر کنم از اون دوستی که دو تا پیام گذاشته و همین الان تو دقیقه ششم یه پیام دیگه گذاشته و من نمیدونم پیام‌های شما رو پخش کنم یا نه، چون شما قبلا که زنگ میزدید ما پیامتون رو پخش میکردیم، ولی حالا میگید پیام پخش نشود. من دو تا پیام شما رو گرفتم و دیگه هر جوری که خودتون صلاح دونستید. ما دیگه خسته شدیم از بس گفتیم که بیاین برنامه داشته باشید، شما پیشنهاد کردید ولی بعد گفتید کار دارید، امیدواریم تمام کارها و مشکلات حل بشه. ولی دوست عزیز اگه کسی بخواد صبر کنه تا تمام کارها و مشکلات حل بشه، خدای نکرده یه وقت میبینی آخر عمر آمد و من هنوز نشستم و اون کاری که باید و شاید انجام ندادم. در هر صورت دوستان عزیز ببینیم اگر کسی خواست من بازدید روزانه رو شیر کنم، داستان دوستان ببینن، خب لطف کن بذار اینجا. ولی نه آقا، ما که بدهکار چیز نیستیم. برای همین آقا فرستادم میگم آقا بیش از 13000 خورده اینجا، 600 خورده اونجا، 700 خورده اونجا، چی میخوای از من؟ یه وقت میبینی یه نفر میاد میخواد یه جنسی از شما بخره، میگه آقا شما بیننده چقدره؟ با اون باید صحبت کنیم، با آقایی که میگه آقا اگه مردی تلفن منو پخش کن. آقا اصلا ما نامرد زایده شدیم، مرد خره که ماشاءالله چقدر مردونگی داره، هم از دور پیداست هم از نزدیک پیداست. ولمون کن، مرد شما هستی آقای خسرو بهرامی که مانیتور شکسته میذاری تو کارتون برای ما میفرستی. آقا ولمون کن نزد دیگه، ما فکر کردیم شما دوستین، ما زیاران چشم یاری داشتیم. اینم از ممنون و متشکر. دوستان گفتم امروز دوم تیر ماه، شما هم حتما دیروز جشن تیرگان رو شروع کردید، درست مثل زمان شاه که جشن میگرفتید، درسته؟ یا شما هم مثل ما جشن مشن تیرگان و جشن صده و جشن ما، والا تو شیراز حتی این چهارشنبه سوری هم نمیگرفتیم. ولی این دوستمون نوشته بود که بله در زمان شاه مخصوصا در یزد این کارو میکردن. گفتیم خب بازم صد رحمت به یزدیا، یا تا جشن میگرفتن همه شادی میکرد، ما نداشت. و میگم خب اگه زمان شاه آریا مهر و شاهنشاه آریایی نداشتیم، حالا چی شده که الان داریم؟ خب نشون میده که بابا 37 سال، 38 سال، 39 سال اینا کاری کردن که با اشتباهشون شما رو فرستادن مسیحی بشی، اون یکی رو فرستادن زرتشتی بشه، اون یکی رو فرستادن جشن تیرگان، جشن مهرگان برای هر ماهی.
داشته باشن، خوش باشید دیگه، ول کنید. نمیدونم والا چی بگم. بخوام جشن شیرگان، تیرگان، ما گفتیم والا چی بگم. در زمان پهلوی همه جشن ها گرفته میشد، همونطوری که شاه دیپلم داشت که زایده شد. و این ماجرای شاه دیپلم داشت که زایده شد، یکی از دوستان یه ویدیوی گذاشته، یا خوند نسبتا جوونی میگه که باباش چلو کبابی کار میکرده یا چلو کبابی داشته، و میگه یه شب برای مادرش خوراک آورده، میگه مادرش برای این تعریف میکنه که تو شوشکم من که بودی دیدید خب بچه لگد میزنه دیگه، جا به جا میشه. و میگه که تا این خوراک آوردی فهمیدن شما تو شکم فهمیدی گوشتش حلال حرامه، حلال نیست، لگد زدی و من نخوردم. این ادعا عجیب نیست. حالا جالب اینه که مثلا این دوستان شاهلایی اینا رو میفرستن. خب آقا شاه شما تو کتاب خودش نوشته مأموریتی برای وطنم، هیچ کدومتون نفهمیدید چه مأموریتی. این مأموریت رو خدا بهش داده. شاه ادعای پیغمبری کرد، مثل آقای رجوی که ادعای امام زمانی میکنه. خب حالا خمینی هم که نگفت، ولی اگه گفته بود چه فرقی میکنه. شاه گفت 7 سالش که بوده حضرت علی سردردش رو نمیدونم خوب کرده، فلان سالش که بوده از اسب افتاده فلانی ابوالفضل گرفتتش، بزرگ که بوده تو کوچه حضرت مهدی گرفتتش. برید بخونی، خواندنی ها کم نیست. من و تو کم خواندیم، من و تو کم گفتیم. این آقای خسرو بهرامی دلش میخواد برنامه داشته باشه ولی بلد نیست. آقا 3 ساعت برو کلاس، کلاس گویندگی تو این چیزهای پابلیک اکسس، $30 $50 ازت میگیرن، یادت میدن که وقتی میخوای حرف بزنی باید اول سرتیترها رو بنویسی، بعد یکی یکی اینجوری میبینی. الان خط کشیدیم اینجا، جشن تیرگان رفت. نه اینکه تلفن بگیریم دستمون بگیم من با سرعت 300 کیلومتر 300 مایل داشتم میرفتم، بعد آقای کاووسی بیاد مسخرمون کنه بگه آقا 300 مایل چه ماشینی 300 مایل میره، بعدن بعد 2 هفته بگی نه منظورم 300 کیلومتر بود. آقا کجا جاده‌ای اینجا میشه 300 کیلومتر بری؟ برو عزیزم، برو قشنگ بشین یاد بگی، برنامه درست کن، خرجش هم بده، پخش کن. مردم تیوی رو دوست نداری، برو هر تلویزیون دیگه ای، برو هر خراب شده دیگه ای. چی بگم بهت؟ با دست سر کچن اون بردار عکسای منو ببینید، چند سال پیش، چند قبل از دوستی شما، مو داشتم، کچل شدم، پیر شدم. بله، ویدیوی آقای علی ترابی در رابطه با آموزش و پرورش، نمیدونم این ویدیو کجا بوده. البته آقای علی ترابی گفت دارم آماده میشم برای صندلی داغ، و یا خودش فهمیده که خیلی خوب اتفاقا آدم بفهمه که این کار از توان این بر یا از چی میگن از توان این کار بر نمیاد. گفته که من نمیتونم بیام تو برنامه ولی ویدیو درست میکنم براتون میفرستم درباره مسیح. عزیز من، ویدیو درباره مسیح که من بهترین کپیشو اینجا دارم. ما میگیم شما وقتی میای میگیم مسیح پدر خداست، اینجا باشی ما همون موقع لایو زنده بگیم آقا پس خدا قبلش هیچ کسو کاری نداشته، پس اینجوریه اونجوریه، خدا قبلش چی بوده فلان بوده. بعد شما 2 سال دیگه بعدش میگی جیزس خود خداست. خلاصه در اصلت فکر کنم یه دوستی بهش گفته آقا شما همین تو کلیسا ملیسا برای 10-20 نفر صحبت کن بس. آقای خسرو بهرامی اگر راست میگی پخش کنید، اگر راست میگی شما هزینهش رو پرداخت کن. ببینی آقای بهرامی نگاه کن، این بالا رو بخون، اینجوری می‌نویسی، میای این دیروز که شما پیام گذاشتی نوشتم خسرو بهرامی گفت اگر راست میگی پخش کن، سربی بهش بگو اگر راست میگی شما هزینهش رو پرداخت کن. مثل شما برید توی مغازه چلو کباب بگی اگه شما چلو کبابت خوبه یه چلو کباب به من مجانی بده، طرف میگه نه خیر آقا شما پولشو بده، اگه چلو کباب بد بود بیا بگو این اشکال داره ما پولشو بهت پس میدی. در هر صورت آقا همش دوره چی میچرخه آقای بهرامی؟ هزینه. و من احتیاجی به آگهی ایرانی ندارم، بنده فردا و پس فردا میرم 2 تا ویدیو میگیرم، 2 تا $1000 $2600 $2900 خرج زندگیم کم. این آقای چیز دیوانه بود، هممونم دیوانه هست، پیام رضا امیر سلیمانی، اسمش گذشته بود پیام امیر سلیمانی. این امیر سلیمانی هم
نون فامیلشون میخورن، چون امیر سلیمانی یکیشون مثلا زن نمیدونم رضا شاه در هست. این حرف خوبی میزد، میگفت که یه چیزی میگفت که من خرجم رو کم میکنم که خودم رو دلا نکنم جلو دوستان، یه همون ضرور مسئله که پامو به اندازه گیلیمم زندگیمو کوچیک میکنم که خودم رو کوچیک نکنم. ایشون همه اینا رو عوض کرده بود، اینجوری میگفت، میگفت زندگیمو کوچیک میکنم که خودم رو عوض نکنم. اینم برنامه آقای برنامه شما خونه من اومدی دیدی من آقا اینجا وضعی داشتم، پولی میساختم، گفتم با مرسدس بنز، دو تا مرسدس بنز 900,000 دلار اومدیم با ایرانی ها شروع کردیم، الان ماشین 7000 دلاری داریم که هر وقت سوارش میشیم ناراحتیم که آیا اینو ما رو به مقصد میرسونی یا نه. چی بوده؟ نتیجهش دوستانی مثل شما بوده. شما برای تلویزیون مردم چه کار کردید آقای بهرام؟ چند ساله به هر صورتی نمیخوام بگم مزاحم ما شدی، وقت ما رو گرفتی، چه کار کردی؟ برو آقا دنبال کار. شاه با دیپلم دنیا آمد، در 5 سالگی لیسانس گرفت، 10 سالگی دکترا گرفت. احتیاجی هم نیست شما برید اون نامه ها رو بیارید که از مدرسه کردنش بیرون و بعد باباش فرستادتش دانشگاه نظام و بعد اصلا برید کنید آقا دیگه به قول شمالی ها وابده. وقت آیت الله کاشانی در کودتای 28 مرداد و همکاری وی با سیایه، ببینید آخونده از اون زمان و ببینید چه ما چه عاشقانه این شاه بر چهره آیت الله کاشانی زده بعد از اینکه پادشاهی رو دوباره بهش برگرده. آقا آخوند از اون موقع با CIA سر کار داشته، چطور برای شما شاه اللهی ها خوب بود که آخوند با CIA باشه، ولی حالا بعده که مثلا آخوند میاد میره از آمریکا پول میگیره و نمیدونه فلان میکنه. خودتون خراب کردین، 57 سال دو تا پادشاه قانون مشروطه رو زیر پا گذاشتید، خراب کردید، دو تاتونم در به در شدید، بیچاره شدید، برید دنبال کارتون. آقا امروز همش دنبال کارتون. آره یه خانمی نوشته بود شاه رفت آرامش هم رفت. ببخشید پس اینجوری که شما میگی اینا که میگن شاه سایه خداست احمقن. شما یه بارگی بگو اصلا شاه خدا بود. خانم کدوم آرامش؟ مگه شاه زمان جنگ جهانی دوم نبوده؟ مگه شاه زمان جنگ خاورمیانه نبوده؟ کجا آرامش داشته؟ مگه خود ایران هر روز این ماجرای کردستان و اینها مشکل نداشته؟ چرا به خودتون دروغ میگین؟ اعصاب ما رو خرد میکنین ولی بازم شما درست میگید. امروز روزیه که ما میخوام شما همه خوشحال بشید، شما درست میگید. اونایی هم که گفتن شاه سایه خداست آدمای احمقی هستن. شاه خود خدا بود، از روزی که شاه رفت خدا مرد. حالا با چیکار کنیم؟ سیستم جهنم و بهشتم به هم ریخته. شاه رفت، آرامش رفت، احمق ها میگن شاه سایه خدا بوده. من و شما که احمق نیستیم بیان بگیم شاه خود خدا بود. تیزر فیلم، امروز داشتم دنبال یه فیلم میگشتم، طبقه حساس، این آقای رضا عطاران کارش خیلی قشنگه فیلماش، اگه اینم مثل پرستویی کارش خراب نشه. یه فیلمی از پرستویی نگاه کردم، ها میگم آقای پرویز پرستویی مرد نازن این فیلم چی بود درست کردی؟ 2 ساعت علاف کردی، ملت نشوندی، نمیدونم از آلمان اومدی اونجا میخوای خونت رو بفروش، خب بفروش برو دیگه. آخر ما نفهمیدیم این خونه مال خانمت بوده، مال مامانت بوده، مال ننت بوده، مال بابات بوده. مسخره کردین خودتون با مردم. حالا که اسمتون معروف شد دیگه اینجوری خودتون خراب نکنید. رضا عطاران کارش خوبه، بچه مشهده، فیلم من سالوادور نیستم و 2-3 تا فیلم دیگر درست کرده بود. من این فیلم طبقه حساس هم نگاه کردم. این طبقه حساس داستان خیلی جالبی داره. براتون گفتم توی ایران میدونید که الان قبرستونا چند طبقه شده، همینجوری که هی چپ و راست برج میسازن قبرستونا رو هم یه سوراخ که درست میکنن 2-3 نفر گویا، حالا معمولا اینا با فامیل هم باشن، ولی گویا این آقا قبراره که خریده برای خودش برای خانمش، اینا هر کی زودتر مردن خانمش زودتر فوت میکنه میذارنش اینجا، بعد اونی که قبرو به این فروخته قبرای بعدی هم فروخته و یه نفر دیگه که میمیره شوهر یک زنی اونو میذارن رو این، بعد این میگه آقا این شوهر این رو این زن این. خلاص فیلم جالبیه، اینم از این. بعد درباره فیلم بین هر کدوم از برنامه‌ها الان کانون آوا پخش شد، بعدش من، بعدش آقای ارشاد ساعت 4 بعد از ظهر از ایران 135 مین برنامه رو
آقای بهرام یاد بگی 135 تا برنامه، یک سال میشه 52 تا هفته، دو سال میشه 104 هفته. 104 از 135 کم کنی دو سال و نیمه، ایشون به طور مستمر داره برنامه میزه. شما 10 بار گفتی میخوای بیای که کاری کنی، برنامه بذاری، یونایتد نیشن بگی، فلان کنی، اینا دو تا برنامه نتونستی بذاری. هر یه برنامه‌ای که ما به زور مهمونی و اینا دعوتت کردیم آمدی، برای ما دردسر درست کردی. در صورت با آقای حسن ارشاد تبریک میگم، 135مین برنامه، و ایشون این برنامه هم اختصاص داره، چهارمین جلسه است، در رابطه با طرد فضل الله مهتدی ملقب به صبحی توسط شوقی به جرم سوال کردن دوستان بهایی که خیلی ادعای آزادمنشی میکنن. ببینید آقا، رئیس رؤساتون به جرم سوال کردن، اونم اون اوائل کسایی که به اینا میپیوستن جونشون رو در خطر میذاشتن، ولی گفته تا سوال کنه گفته آقا برو. و اما بانک های ایران، ویدیویی که مرده میگه ما ضامن نیستیم و بانک های ایران هیچ ضمانتی ندارد، این ویدیو رو فیسبوک گذاشتم و اتفاق آقای علی ترابی هم نوشته پس آقا این پولا هپالی هپول شده، نمیدونم یه همچیز میگمش. آقا به هر کجا که روی آسمان همین رنگ از اون موقع، باید بگیم آسمان همین گند است وقتی گرم میشه. عزیز من، از آمریکا که دیگه شما بهتر نداری، از آمریکایی که سیستم بانکیش طی سالها هی دیدن اشکال داره هی درستش کردن. آخرین اشکالش این بود که یه سری بانک میومد پولای مردم رو میگرفت، بعدن طرف که میومد پول بگیره میفهمید فلانی ورشکست کرده، خودش هم کشته یا فرار کرده رفت. بعد اومدن یه چیزی گذاشتن به نام FDIC، نمیدونم فدرال فلان، که این به هر بانکی میگه شما وقتی میخواید باز کنید اینقدر پول باید بیارید بذارید اینجا تا ما به اصطلاح شما رو تضمین کنیم. ولی همون دیگه از بانک آف امریکا بزرگتر نداریم. میدونید مریل رینچ با بانک آف امریکا اینا یکی هست. براتون میارم بهتون نشون میدم، زیر همون لینکم گذاشتم، باز طبق پیشنهادی که به دوستمونم کردم. این معنیش این نیست که اگه بانک آخوندا دوزن نمیدونم آخوندا خوبن اوکیه. من میخوام بهتون بگم که دنیا خرابه. چه باید کرد؟ نمیدونم، هیچ کی نمیدونم. شما نگاه کن یه مملکتی کج... اصلا کجا همچین چیزی به مغز ما میرسید که یه آدمی که چیز دیگه بگید، اینایی که معمار معمار بساز و بفروش، مقتدی تو ایران میگفتن بساز و بنداز، اومده پول همه رو خورده، به همه نارو زده، همه دزدی ها رو کرده، حالا شده رئیس جمهور. بعد ببینید تو همین 5 ماه گذشته چه پولا که ساخته، چه کارا که کرده. تمام سیستم آمریکا هم الان ریخته به هم که اینو امپیچ کنن، اینو نمیدونم دادگاهی کنن فلان، به جایی که بیاد اون قولایی که داده بود کار کنه. یکی یکی هم میگه آقا من اصلا بلد نبودم، ببخشید. همون ماجرایی که اون طرف گفت آقا شما احمقی، من برم تو این آفتابه. اینا به مردم میگه بابا اینا که سیاست کار بودن، شما گفتیم ما سیاست کار نمیخوام، ما میخوام یکی بیاد که جزء اینا نباشه. بارها بهتون گفتم مثل اینکه شما بری یه دکتری، بله خودم رفتم این پای چپمو جراحی کنم، قبل از اینکه هنوز بیهوش بشم دیدم خانمه داره رو پای راست من خط میکشه. گفتم خانم برای چی اینجا خط میکشی؟ گفت اینجا میخوام رگو در بیاری. گفتم این پام نیست که، اون پام هست. ولی به خاطر این من دفعه دیگه بگم من میخوام برم یه دکتری، یه بیمارستانی، ولی دکتر معمولی نمیخوام، میخوام یه مسگری، یه مکانیکی. آقا مکانیک خوبه برای ماشین، مسگر خوبه برای نمیدونم آفتاب لگن ساختن، اونا بیان رو پای من عمل کنه، اون وقت ببین دیگه چی میشه. این کار خود آمریکایی‌ها به سر خودشون آوردن، حالا بکشن. 4 سال، 40 نمیدونم 85 تاش گذشت، 43 ماه دیگه، اون وقتا چی بود؟ میگه خودم کردم که لعنت بر خودم باد، بسوز و بساز. امروز ساعت 3 بعد از ظهر با آقای 3 بعد از ظهر وقت واشنگتن، 12 ظهر وقت کالیفرنیا، با آقای مهدی ذوالفقاری هستیم. اسکایپ هم روشن کردم، 4 تا اسم از ایشون دارم متاسفانه، ولی دیدم این یکی که چند مدت پیش چند دقیقه با هم صحبت کردیم اینه. من ساعت 3 بعد از ظهر با ایشون تماس میگیرم، امیدوارم بتونیم به اصطلاح نظرات ایشون رو درباره موارد مختلف
بشنویم. اینجا نوشتم دو پیام از دوستمون از فلوریدا، پیام شما رو گرفتم، ممنون و متشکرم. صلاح مملکت خیش خسروان دانن، هر کاری دوست داشتی انجام بده. و اما داشتم دنبال این فیلم طبقه حساس میگشتم، دیدم یه جا نوشته تیزر فیلم طبقه حساس، یه جا نوشته تریلر فیلم طبقه حساس، یه جا نوشته آنونس فیلم طبقه حساس. والا ما تو شیراز میگفتیم نمونه، خیلی ساده بود و درست بود. یه چیزی رو قرار بیارن، امروز به شما نمونه نشون میدن. حالا بگذاریم که توی نمونه ها بهترین صحنه ها بهترین قسمت ها رو نشون میدن، بعد که خود اصلیش میاد همچین هم آش دهنسوز نیست، یا به قول معروف شدن گندم نمای جوفروش. ولی بعد هم نیست اینا رو یاد بگیریم، مثلا تیزه یعنی چی، یا تریلر فیلم یعنی چی، یا آنونس. فکر کنم آنونس گفتم یه بار، فکر کنم آنونسه، ولی تو شیراز ما نمیگفتیم. ما تو شیراز میگفتیم که این نمونه اون فیلمه رو دیدی، قرار مثلا فردین یه فیلم بازی کنه و چنین و چنان. و اینم از این بانکس این امریکا. بیاین دوستان اونایی که، و ببینید اصلا از چه جای معروفی، چه این پی بی اس که میدونید دیگه، پابلیک برادکستینگ. و اینجا هم کپچر، اینجا هم بیارم برای تو، 4:3:6 ببینید WETA، بعد اینجا کامرای دو مال شما. خب دیدید، حالا ببین آقا نوشته که، البته این تاریخش مال 2014 است ولی تا امروز هم فرق نکرده، میگه آیا پول شما توی بانک ها امنه؟ بعد میگه نه، میگه خودش 1,000,000 و خورده ای داشته، رفته همه پولاش رو برداشته و الان فقط 10,000 دلار یا 1,000 دلار تو بانک نگه داشته. و این عکس هم نگاه کنید دوستان، بذار من براتون زیرش رو بخونم، بذار خود عکس رو نشون بدم که همینجام مثل ایران تو صف وایسادن تا پولاشون رو چیکار کنن، از بانک بکشن بیرون. نوشته Customers wait in line at the IndyMac Bank Branch Headquarter in Pasadena. Pasadena مال کالیفرنیا دیگه نه؟ درست میگه؟ در اصل میبینید این جولای 2008 2008 موقعی بود که آقای جورج بوش گند زد به تمام چیزا، کسی که بیل کلینتون سورپلاس گذاشته بود. سورپلاس یعنی مازاد. این آمد همه اونا رو داغون کرد. و برید ببینید وقتی اوباما اومد 2009 چه دفیسیت یعنی کم بود گذاشته بود. ولی نمیدونیم. و اما ببینیم این دوستمون خانم زرین، خانم زریتناز چی میگه؟ میگه به زودی جنگ جهانی سوم را خواهد انداخت تا از نو بازسازی کنند. به 70 سال پیش به بعد نگاه کنید، ترامپ مأموریت بزرگی در پیش خواهد داشت. ممنونم دوست عزیز، خیلی ها باور دارن، ولی از طرفی گفته شده که جنگ جهانی سوم خیلی وقت انجام شده، ولی چون جنگ سرد بود من و شما متوجه نشدیم، مثل اون موقع توپ و تانک و اینها نداشت، گشنگی و هلاک و نمیدونم کمبود اینها بود و چیزهای اقتصادی اینها. حالا هم که به اینجا رسیدیم، آقای حمید نصیری میگه که سوئد خوبه، اینجا پول نقد اصلا نیست، همه چی دیجیتال هست. خب آقای نصیری اذیتمون نکن، شما واحد پولتون چیه اونجا؟ کرونا هست چی هست؟ پول هست، همین آمریکا هم پول هست، پولا همه رو میزنن تو بانک، بعد این کارتا رو داری پلاستیک یا دیجیتال. بالاخره یه چیزی هست که باید بذارن اونجا از این خرج بدن. بس سریه که این پولو، این دیجیتال مانی رو شما کجا بذاری که امن باشه؟ جایی وجود نداره. برید این فیلم آقای رابرت دنیرو هم بازی کرده، فیلم مد آف، بعضی هم میگن مید آف ولی مد کلمه M-A-D مد آف. یه آقای کلیمی یهودی حدود 20-25 سال پولای مردم رو گرفته، اینجا بهش میگن پانزی اسکم، همون که پولی از این بگیر به اون بده، بعد اون خوشحال میشه که سودش بهش دادی و 20% سود 25% اینا. شما این بانکایی که الان ورشکست داره میشه تو ایران، احتمالا بانک ملی و بانک سپه و بانک صادرات ایران نیست،
بانکایی هست نمیدونم فلان بانک، من نمیشناسم بانکارو، فلان بانک جایزه گذاشتن، تبلیغ گذاشتن به شما، قول دادن 25% بهتون سود میدن و شما طمع چشمتون رو کور کرد، نگفتید این 35% از کجا میخواد، 25% از کجا میخواد به من سود بده. این طمع دیگه، سعدی گفته بود که این طمع یا قناعت چشم طمع رو پر میکنه یا خاک گور. اونایی که قناعت چشم طمعشون رو پر میکنه مثل ما، نه محتاج بهرام خسرو بهرامی هست، نه محتاج رضا پهلوی هست، نه محتاج مسعود رجبی هست. میگه آقا اینجا اینه، نرخمونم اینه، خواستی بیا نخواستی دندمون نرم، خودمون میریم کار میکنیم. شما که نگفتین ما تلویزیون باز کنیم. یکی میبینیم مثل آقای افشارها، میگه آقا من طبق باورم هر وقت برنامه شما رو نگاه میکنم با خودم قرار گذاشتم هر برنامه 5 دلار 10 دلار بنده خدا زنگم میزنه پولشم پرداخت میکنه. یکی هم میگه آقا خب مجانی منم نگاه کرد، کنترلی هم نیست. خیلی هم افرادی مثل آقای ضیاء آتابای رفتن کارتیش کنن که شما تا کارت نداشته باشی فلان، همون چهار تا بیننده هم که داشتن از دست دادن. در اصل امیدوارم این توضیح برای آقای خسرو بهرام، بهرام خسرو بهرامی مرتبه آخر باشه. من برای شما چیزی نفرستادم، نخواهم فرستادم. اگر یک جایی یه چیزی هست به نام فیشینگ برای میل، برای ایمیل یا سپوف SPOOF، شما اگه اینا رو بلد نیستی برو یاد بگی. مثل اون برنامه بود تلفن ضبط کردن، فکر کردی خیلی میدونی به من گفتی اینا، آقا خیلی شما نمیدونی، چقدر نمیدونی، من نمیدونم چقدر نمیدونم. هی یک یک یاد میگیرم میفهمم اینم نمیدونستم. ولمون کن تو رو خدا، جون بابات که کشتنش بیچاره، خدا بیامرزت، مادرت، ارواح هر کی دوست داری، آقا ولمون کن تو رو بابا، التماس باید بکنی به بیننده که ولت کنه، باورت میشه؟ خب ببینیم چی میگن، از وقتا خیلی ریز ما نمیتونیم بخونیم. و امروز چرا عصبانی هستیم؟ قربونت برم، ما هر روز عصبانی هستیم، شما امروز تماشاگر برنامه هستیم. اگر ما عصبانی نباشیم مردم فکر میکنن ما مریضیم، یه طوریمون شده، یه حب تریاک انداختیم بالا، یه قرص خنده انداختیم بالا. و ایلا بیننده ایرانی دوست دارن این کسی که میاد جلوشون عصبانی باشه، فوش بده، داد و بیداد کنه، اونا بشینن بخندن، برای که مریضن، اونا مریضن، ما مریضیم. اینم دلیل این. نه عصبانیت، گرمای زیاد، خیلی هوا گرم. خب این هم از چیزه رو اینها. بعد یه سری هم ببینید میذاریم اینجا توی برنامه یا توی فولدر لایو، تو فولدر لایو نوشته که شعار علیه روحانی در روز قدس، روحانی بنی صدر پیوندتان مبارک. یادتونه قبل از اینکه بنی صدر به اصطلاح فرار کنه و عرض بشه و فلان اینا، هم میگفتن بنی صدر، بنی صدر حمایتت میکنیم. اون اوائل بعد گفتن هدایتت میکنیم. حالا منتظر باشیم تا یه دو روز دیگه پیام های این آقای روحانی هم عوض بشه. امروز آخرین جمعه ماه رمضان بوده و روز قدس بوده. در راهپیمایی روز قدس اتفاقای افتاده خبر ندارم، اصلا دنبال نکردم، برای من مهم نیست. شعار علیه روحانی در روز قدس، من یه چند جا خودم رو به اصطلاح ثبت نام کردم برای خبرهای ایران، اینا اون خبرهای مهم رو برای من میفرستن، منم میخونم. همینجا جا داره از آقای مهدی ذوالفقاری تشکر کنم که ایشون هم روزانه یه سری خبر میفرسته که اونها هم خوب هستن. تعدادی از شرکت کنندگان در راهپیمایی روز قدس تهران علیه حسن روحانی رئیس جمهور ایران شعار دادن. این معترضان با مقایسه آقای روحانی و ابوالحسن بنی صدر اولین رئیس جمهوری ایران شعار دادن روحانی بنی صدر پیوندتان مبارک. حالا جالبه، حتما آقای بنی صدر خیلی خوشحال میشه، بعد میگین که به آخونده ببینید 37 سال زحمت کشیدید تازه رسیدید به یه جایی که یه رئیس جمهور دارید که اونم مثل منه. فیلمی که از این صحنه منتشر شده نشان می‌دهد همزمان با شعار معترضان، محافظان آقای روحانی او را سوار خودرو می‌کنند و از محل دور می‌شوند. رسانه‌های محافظه‌کار نوشتند که رئیس جمهور ایران به دلیل شعارها
مجبور به ترک راهپیمایی شده است. دوستان تو ایران این کلمه محافظه‌کار معنی همون تندرو رو میده و چند تا دسته داریم. یه دسته داریم تندروها، یه دسته داریم اصلاح طلبا، یا سه دسته هستن: تندروها، محافظه‌کاران، اصلاح طلبا. نمیدونم این توضیحات گاهی وقتا قاطی میشه. خب بعد میگه که یه لبخند بزنین خوشگلتر میشیم. قرار شد ما ایرانی ها از این کلیپ های مال سنجاق های مال کلیپ مال پیپر اینجوری بند کنیم، آویزون کنیم به گوشمون که همیشه اینجوری باشیم. چون ما ایرانی ها دنیا که میام گریه میکنیم، دنیا از دنیا که میریم با عشق و گریه از دنیا میریم. اینم آقای روحانی و بنی صدر، پیوندتان مبارک. بریم قسمت بعدی. شکاف بین خامنه ای روحانی عمیق‌تر میشود. و اما اینم باز میبینید اینجا خبر هست، ما اینجا هیچ چیزی رو بدون اینکه سند داشته باشیم نمیگیم. تمام اون نوشته ها درباره شاه، اذیت و آزار کردنش تو مدرسه، اخراجش، بعد به اون آقای ارنست پرو که 10 سال ازش بزرگتر بوده آمده تو کاخ مرمر، بعد اون شایعاتی که میگفتن این شوهر شاه هست، بعد اون نفرتی که رضا شاه از اون ارنست پرون داشته، اینا همش دوستان سنده. حالا شما اگه میخوای بزنی زیر سند، بزنی زیر تاریخ، بزنی فلان، آخرش اینه آقا شاه خدا بود، ولمون کنید. شکاف بین خامنه‌ای روحانی عمیق‌تر می‌شود. تنش میان رهبر جمهوری اسلامی و رئیس جمهوری ایران در پی پیروزی قاطع حسن روحانی در انتخابات اردیبهشت ماه بالا گرفته است. سعید کمالی دهقان در روزنامه گاردین نوشت خامنه‌ای رهبر جمهوری اسلامی لبه انتقاد خود از رئیس جمهور را تیزتر کرده، از جمله در جلسه سران کشور روحانی را تحقیر کرد. باور عمومی این است که خامنه ای به شکل تاکتیکی از ابراهیم رئیسی رقیب روحانی حمایت میکرد، زیرا اعتقاد داشت او میتواند میراث او را حفظ کند. اینم از این خبر. این خبرها رو من میگم، ولی اگه شما بخواید به اصطلاح مشروحش، میرید میخونید رو اینترنت، یا همین چیزی که من نوشتم یا گفتم نوشتش رو با فارسی که بنویسین میاد. مثلا همین بنویسید شکاف بین خامنه‌ای و روحانی عمیق‌تر میاد میشود، اون مقاله میاد. و اون کاری که گوگل انجام داد که شما هر چیزی بنویسی، هر کسی هر مقاله‌ای یه جا بنویسه، 2-3 تا کلمه‌شو شما بدونی بزنی، مقاله هایی که اون 2-3 تا کلمه داخلش هست همه میاد. و یه چیزی رو که سرچ میکنید، من بنویسید سوربی، بذار من بنویسم بهتون میگم. اینجا میسن سوربی، ببینید درباره سوربی چند نمیدونم میلیون چند تریلیون چی میاد. اینجا نوشته 723,000 تا ریزالت یا نتیجه این به اصطلاح جستجوی ما، 723,000. اینا چجوریه؟ هر جایی ابی شعری میخونه ستاره سوربی میاد بیرون. یه جایی نوشته که با سرب گلوله ساختن، حالا گلوله های سوربی، اون میاد بیرون. یه جایی هم میگه یه مشنگ نشسته اینجا حرف میزنه، آقای خسرو بهرام، خسرو بهرامی هم مجانی سالهاست گوش میکنه، هر وقت هم هوا گرم میشه حوصله‌اش سر میره، هی زنگ میزنه به سوربی میگه اگه راست میگی پخش کن. آقا من نوشته به شما میدم، بیا من اینجا بنویسم. من راست نمیگویم، بفرمایید دستخط رو ببینید. من راست نمیگویم، آقای خسرو بهرامی راست میگوید، خسرو بهرامی راست میگوید. شما باور میکنید تو قرن 21 تلویزیون ایرانی باید این مسخره بازی رو در بیاره؟ بفرمایید آقا این مدرک برای شما. ببینی آقا کجاست؟ ببینید ببین بیا. من راست نمیگویم، آقای بهرامی راست میگوید. حالا با این پرونده شما برو تو یونایتد نیشن. آقا من راست نمیگم، شما دیوونه هستی برنامه من نگاه میکنی؟ وقت گرانبها، وقت عزیز، عمر بر داده بیداد. و اما دعوای لو رفته خانم های مجرد، آها اینه دیروز یه نفر برای من فرستاد دعایه، ببخشید
ببخشید من اشتباه خوام، دعای لو رفته خانم های مجرد. یادتونه هفته پیش یه چیز نشون دادیم از این خانم ها که احیانا توی لس آنجلس بودن دعا میخوندن و اینها، ولی حالا اینو همین توی شبای چیز بگید دیگه، شبای احیا از کیه، اینو به اصطلاح پخش کردن که اینا که کتاب میگیرن دستشون و قرآن میگیرن دستشون و اینها، داخل قرآن این نوشته شده با وجودی که به عربی هست ولی این نوشته شده. بله. آها دوستمون پرویز میگه که یه سوالی هم یه شعاری هم بود بنی صد صد در صد. خب اون اوائل بود، ملت ایران میدونی به یک مویزی گرمیشون میشه به یک قوره سردی. دعای لو رفته خانم های مجرد، اللهم رزقنا جوانک الرشید الغنی و صاحب المدرک و المسکن راکب زانتیا. این راکب زانتیا هم که یه ماشینی هست تو ایران به نام زانتیا، ولی اینجا حالا عربی همه رو گفته. مطیع الامر لا خواهر و لا مادر، متخصص الطبخ و النظافت المنزل و ماهر بالتعویز کهنه التلفل التفل الصغیر خاصه الزنزلیل. اینم دعای این ایام، بخونید آب بذارید رو سرتون، دعاتون به اصطلاح برآورده میشه. کی گفت اینو؟ یک تو ایران یکی بود میگفتن آیت الله حمال، خیلی هم جالبه، میگن یه پولیش میدادن میرفت بالای به اصطلاح منبر شروع میکرد صحبت کردن، هر کارش میکردن نمیمده پایین، باید یه پول دیگه بهش میدادن، یعنی ببینیم از آخونده زرنگتر بوده، دو تا پول میگرفته، باید یه پول دیگه بهش میدادن تا بیاد پایین. و اما فرمان آتش به اختیار از 30 خرداد 60 تا 30 خرداد 96، این رو آقای قربان علی حسین نژاد نوشتن و اگه خواستید توی وبسایت خودشون، فیسبوک خودشون اینها هست. فرمان آتش به اختیار، میدونید چیزی که از آقای خامنه ای 10 روز 12 روز پیش دربارش صحبت کرد، ولی شنیدم که دیروز حرفشو پس گرفته، از بس خودی و غریب انتقاد کردن که آقا این چیه فرمان آتش به اختیار. البته من گفتم آقا فرمان آتش به اختیار بوده هم میشه، ایشون حالا گفته. بعدم تازه اگر آتش به اختیار باشه خوبه، آتش بی اختیار بده، و اینا تمام پلیس ها اینقدر میبرنشون مدرسه پلیس آکادمی و اینها که یاد بگیرن آتش به اختیار باشه، ولی این آتش بی اختیاره، هر کی از هر کی عصبانی شد بزنه و فلان و اینها میشه آتش بی اختیار. و اما ولیعهد جدید عربستان به ایران اعلان جنگ کرد. میدونید که این ملک سلمان که دیوانه، این همه ولیعهد و کور و کچل منتظر، همه رو گذاشت کنار، پسر 31 ساله خودش رو آورده کرده ولیعهد، و اینم تا اومده گفته خب من یک کاری بکنم که اسمم پخش بشه توی رادیو تلویزیون ها. این شبکه الجزیره در صفحه توییتر خود نوشت محمد بن سلمان ولیعهد تازه منتصب شده عربستان سعودی هر گونه شانس برای گفتگو با ایران را رد کرد و مدعی است که جنگ را به ایران خواهد کشید. گفتنی سلمان بن عبدالعزیز پادشاه عربستان با صدور فرمانی محمد بن سلمان را به عنوان ولیعهد و معاون رئیس شورای وزیران با حفظ سمت وزیر دفاع انتخاب کرد، و این اولین بار در تاریخ عربستان است که حکومت از پدر به پسر منتقل می شود. از زمان تبسیس پاد صبر اومد دوستان، ببخشید اینجا سب که میاد عدسه که میکنی به مردم میگی معذرت میخوام، اونا میگن بلس یو. وقتی هم میری میپرسی که چرا آقا میگن بلس یو، میگن برای که زمان این دلیلش این پنکه است، پنکه داره میزنه باد پنکه، من عدسه میکنم، میگن زمانی که شما عدسه میکنی برای 1/100 ثانیه 1000 ثانیه حقیقتا شما میمیری، و به همین خاطر میگن بلس یو. ایرانی ها به شوخی وقتی که عدسه میکنه میگن بلس، بلس یعنی منفجر شدن. بعد دلیلش هم اینه که بعضی ها چنان عدسه میکنن، خود من هم یکیش، بعض وقتا یه عدسه میکنم یه دفعه نوم گریه میکنه بنده خود. بماند آقای سربی عزیز همشهری، چرا خودتون رو اذیت میکنی؟ خانم سپید خانم میگه اینو، من ممنونم از شما خانم سپید، مگه شما نمیدونید ما ایرانی ها یه مرضی داریم
فکر کنم مازوخیست بهش میگن به انگلیسی، خود آزاری. یه افرادی هستن میرن از طبقه دوم سوم خودشون میندازن زمین، دست پاشون میشکه، میرن بیمارستان خوب که میشن دوباره میرن از یه جای دیگه. یه جایی هستن به خودشون زخم میزنن، یه جایی هستن با سوزن خودشون رو آزار میدن. اینم یه نوع آزاریه که من به خودم الان 20 ساله دارم میدم و از شما ممنون و متشکرم. امیدوارم یه روزی برسه یاد بگیرم دیگه خود آزاری رو فراموش کنم و برم دنبال کار و زندگی و سعی کنیم مثل دیگران از جمله آقای بهرامی دیگران رو آزار بدیم. خب میگه که پس ایرانیان دیگه پول و داراییشان را به جیب عرب در مکه نمی ریزن؟ نه خانم، تازه بلند میشن لابد میرن از یک کشوری دیگه میرن بیشتر پول خرج میکنن و عربا خیلی زرنگن، عربا هر کاری کنن این مراسم و اینها رو ممنون نمی کنن که این منبع درآمد باشه. بله، ایشون نوشته که آقای صوبی عزیز هم شهری چرا خودتون رو اذیت میکنید، لطفا اطلاع به ما بدهید، ما به صحبتهای شما گوش میکنیم، وقتتون رو برای مزاحمت صرف نکنید. چشم، ممنونم. اتفاقا آقای پتیک برای من نوشته بود که صوبی جان میدونی الان من چند هفته است که نظر نمیدم. نوشتم که بله، من فکر میکردم که احتمالا ایام تابستون هست و تعمیرات خونه و اینها و گرفتاری به اصطلاح که چیز نمی کنی. گفت نه آقا، من برنامه‌ات مثلا این آقایی که میاری پاسداره، آقای رضا مشایخی که ایشون پاسدار نبوده، پدرش پاسدار سابق بوده چون عوض شده، در صورت به درد من نمیخوره. بعد نمیدونم، من با آقای پتی گفتم خب دوست عزیز ببین، شما چیزایی که دوست داری بفرست تا من اینجا داشته باشم در موردش صحبت کنم. ببینید همین خانم سپیده الان اینو فرستاده، من در موردش صحبت میکنم. یعنی شما به من ایدیا بده تا من در مورد چی صحبت کنم. این آقای رضا مشایخی، حالا امروز هم نمیدونم بیننده برنامه ما هست یا نه، من و ایشون چند سال اول با هم دوست و سلام علیک همین اینترنتی و اینها، بعد سر ماجراهای تلویزیونای دیگه و افراد دیگه ایشون با ما بد شد، هیچ دلیلی هم نداشت. گفتم آقا من اصلا شما رو میشناسم، درباره شما بدی گفتم، چیزی گفتم، ولی حالا شما چون میخوای بری تو اون برنامه تلویزیون برنامه داشته باشی، بهت گفته باشن اگه بیای بعد از سوربی بد بگی، بد گفتی، خب شما بعد از کار خودت شرمنده باشی. و آقای پتی، اگر آقای رضا مشایخی بیاد، من دفعه دیگه میخوام ازش سوال کنم. خب وقتی بابک هروی، دوشنبه بابک هروی با ما هست دوستان، وقتی بابک هروی می‌نویسه این آقا و پدرش به مجاهدین آویزون شدن، من می‌دونم به رضا پهلوی آویزون شدن، به این آویزون شدن، به این آویزون شدن، یعنی هر جایی که امکان داشته باشه شما آویزون میشید که بتونید گرین کارت بگیرید، بتونید اقامت بگیرید، بتونید شغل خوب بگیرید، اینها رو باید جواب بدید. من منتظر اون برنامه هستم. و دفعه اول می‌دونی مهمون‌ها وقتی میان قرار نیست آدم بد رفتاری کنه، بذار راحت باشه، بعد که راحت شد بهش بگو ببین اینجا که میای همون جوری که شما آزاد هستی، منم آزادم سوالای خودمو بپرسم، بینندگانم آزادن سوالای خودشونو بپرسن، و باز شما آزادی بگی من امروز به این سوال پاسخ نمیدم، که خود این کار باعث میشه بیشتر دوستان برن دنبالش و ببینن چرا شما به این سوال مخصوص پاسخ ندادی. خب این هم از این. بریم باز دوباره پرونده های برنامه زنده. آیا نشته اینجا جمهوری اسلامی است بعد از 40 سال؟ بذارید ببینیم. بله، این ماجرای اعضای بدن رو فروختن در ایران و خیلی بد و به اصطلاح قوغا میکنه و چه باید کرد من نمیدونم. دوستان دوباره اگه من اینو میگم، منظورم این نیست که آقا خوب کاری میکنن آخوندا که مردم رو بیچاره کردن که اعضای بدن میفروشن. منظور من اینه که حتی تو چین میگن یه سری زندانی ها رو وقتی به خانوادهشون میگن این سکته کرد مرد، بدنشونو که تحویل میدن اگه بدن، یه سری اعضا و کلیه و نمیدونم قلب و شش و این چیزایی که فعلا بلدن عوض کنن طرف نداره، ازش کندن بردن. حالا شما از چین که نزدیک ایرانه، چین اونور پاکستانه دیگه، نه از چین شما بیا این ور دنیا، همین آمریکا میبینی، همین نیویورک، همین ربای پدر روحانی، آخوندای کلیمیا،
مردم بدبخت رو پیدا میکرده، 10,000 دلار نمیدونم 20,000 دلار بهشون میداده، کلیهشون رو میخریده، بعد میفروخته به آدمای پولدار 160,000 دلار. یعنی شما ببین توی معامله 20,000 دلاری این آقا 140,000 دلار میبره. خب دوست عزیز، تو آمریکایی که مهد دموکراسی و کشور جوون و قانونمنده اینا این کارو میکنن، توی ایران که خر صاحبشو نمیشناسه، صاحبم خر رو نمیشناسه، میخره یکی دیگر میدوزه، شما انتظار نداری که هم چیز نوشته باشه نمیدونم چی، چشم، کبد، فوری، فروش، شماره. حالا شمارهشون هم میذاشتین، چرا پاک کردین؟ نوشته کمی پایین تر از میدان ولیعصر روبروی کاخ دادگستری کوچه ایست که در و دیوارش گره خورده با مرگ و زندگی. وارد کوچه که میشوید آماجی از آگهی های خرید و فروش اعضای بدن بر سرتان هوار میشود. بعضی ها سلیقه به خرج دادن و روی برگه 84 آگهی خود را نوشتن و بعضی با ماژیک خودکار و یا هر چیز دیگری که دستشان بوده تکه هایی از بدن خود را برای دریافت پول به فروش گذاشتند. خب این باز شد ذکر مصیبت. این رو ما میدونستیم، احتمال 100% بیننده ما هم میدونستن، ولی اونی که نمیدونستیم چه باید کرد؟ شما میدونی؟ من یادم از دو زمان شاه هم یه جایی بود بهش میگفتن بانک خون، بعد بعضی ها میگفتن که هر وقت بی پول شدید برید اینجا خون بفروشید. اصلا ما باورمون نمیشد خون میخرن، خون میفروشن. تو آمریکا همینجوری، تو آمریکا هم خون میفروشن، خون میخرن، اسپرم میفروشن، اسپرم میخرن. خب این شماره تلفن مال آقای خسرو بهرامیه و پیام شما رو پخش نمی کنیم دیگه، هم زحمت نکش پیام نذار، اگه خواستی برنامه درست کن. بلد چی میکنی؟ جمعه است میام ببرم تون رژه. رژه کی؟ بذارید بهتون نشون بدم یک لحظه. اینجا اجازه بدید، اونایی که تو ارتش بودید شما فکر کردید شما رژه میرید، واقعا خودتون مسخره کرده بودید. رژه به این میگن. بفهم ببینید اینجا، اینجا کامرای دو میبینید در این صحرا رفتیم که رژه رو با هم ببینیم. سعاده ایها الحبل الكريم ان قواتنا المسلحه الابيه الباسله تستعرض امام سموكم الكريم هذا اليوم وهم يحملون اجمل المشاعر الصادقه ويعبرون عن عشقهم الذي لامس شغاف القلوب لوطن المحبة والإخوة. خدا وکیلی خیلی قشنگ رژه میره. اون به سنم که رسید ادای احترام کرد به اون کسی که به اصطلاح داره رژه رو میبینه و خیلی هم جالبه که اون خر و اون بره ها و این هم با این نظم و ترتیب پشت سرش داشتن میرفتن. حالا شما تمام اپوزیسیون نگاه کن ببین 4 تاشون میتونن یه رژه اینجوری برن، میتونن دنبال هم باشن، همشون میخوان. امروز آقای عزیزان عکس فرستاده بود که مجله عربی عکس این نشست اینها رو گذاشته، نه نشست خودشونا نشستی که در مجلس اینجا گذاشته بودن. گفتم واو شما پس دیگه جهانی شدین، حالا برنامه چیه؟ 16 صفحه کاغذ آقای پرچیزاده و نمیدونم 2 صفحه کاغذ آقای سینا دبستانی، اینا چی شد؟ میخواین چه کار کنید؟ رفتید دوباره یه نفر دیگه 1,000 دلاری بده رانندگی کنید بیان اینجا؟ ایداده بیده. اینترنشنال شیعی ایران میگه که دویچه وله گفته ایران مصمم است بر پهنه قدرت خود در جهان عرب بیفزاید، از بغداد گرفته تا بیروت، صنعا، منامه و نیز دمشق، جمهوری اسلامی با حمایت از شبه نظامیان شیعی به طور آشکار و پنهان در تمام این پایتخت‌های کشورهای عربی حضور فعال دارد. یه نقشه هم کشیده، این نقشه را اگه ببینید یه کمی وحشت می‌کنید که تا کجا به اصطلاح ایران داره پیش میره. اگه خمینی در زمان حیاتش نتونست جمهوری اسلامی رو صادر کنه، به نظر میرسه این آخونده چون کسی نیست در صحنه، یه مش اپوزیسیون که دلشون خوشه. اپوزیسیون امروز آقای سیاوش اوستا یه لینک برای من فرستاده بود،
یه چیزایی میگفت آقای عبستا، بعدم میگه ما 38 سال داریم در صحنه. آقا کدوم صحنه؟ یه دفتری باز کردی تو بهترین خیابون فرانسه نشستی اونجا، هر چهار روز یه نفر از ایران میاد به یه دلیلی، یه وقت زاکری میاد به شما پول میده باش مصاحبه میکنی، یه وقت نمیدونم اون میاد پول میده کنسرت میذاری. چه مبارزه ای؟ نه، فعالیت کردید، یه نونی در میارید بخورید، نون خوبی هم خوردید، باگت فرانسوی خوردید نوش جان. این فیلم در استودیوی تلویزیون تاجیکستان براتون گذاشتم، دو روز اون فیلم رودکی، و اون قسمتش مهم بود که به رودکی اون حالا یا پدرش بود یا پدر همسرش بود گفت که شما یک آدم آزادمنشی هستی، قلمت آزاد، صحبتت آزاد، نوشتت آزاد، وقتی رفتی تو مجلس توی کاخ، اون موقع اون شاه بهت میگه چی بنویس چه کار کن و دیگه تو خودت نیستی. ولی با همه اینا رودکی رفت و دیگه شد آنچه شد. ببینیم که آقای ذوالفقاری هستن، یکی دو دقیقه زودتر بریم سراغ ایشون و باهاشون تماس گیریم، ببینیم که چه خواهد شد. آقای ذوالفقاری، آقای ذوالفقاری هستید شما؟ بله بله. به به، چه خوب، بالاخره بعد از یک، ولی تصویر نداری تا؟ نه باشه، من یه توی میتینگی بودم با جز من قطع کنم اون میتینگ و دکتر نقره‌کار و نمیدونم بله دوستان بله دیگه. بله بله، آقای مسعود نقره‌کار. خب بله بله. پس شما لطف کنید زنگ بزنید به من وقتی ویدیوتون درست شد. اوکی. چشمتون روشه. دوستان عزیز، با آقای مهدی ذوالفقاری از کالیفرنیا خواهیم بود. ایشون برنامه‌های رادیویی دارن، فعال سیاسی، اجتماعی، حقوق بشر هستند و من از ایشون وقت دعوت کردم گفتم بیان درباره این نشستایی که، چون چند تا نشستم بوده، خود ایشون اومده اینجا، حتی خود منم رفتم فیلم برداری کردم، اینا میخوان ببینیم بالاخره اینا چیه. یه گدرینگ اب نداره. آقایی هست در فلوریدا، دکتر، از مدرسه دبیرستان البرز ایران فارغ التحصیل شده، بعد از چند سال اینجا بهش میگن ریونیون، یعنی دوستان دور هم جمع میشن و جشن میگیرن. اون هیچ اشکالی نداره، جشن میگیرن، خاطراتشون، عکساشون، راجع معلماشون صحبت کنن. ولی این که یه روز آقای ایکس بیاد، یه روز آقای ایگرگ بیاد، فخرآور بیاد، سینا دبستانی بیاد، بعد یه دفعه سرکله رضا پهلوی پیدا بشه، اونم با یه آدم تندروی مثل جنگ طلبی مثل جاک مکن، یکم جای سوال داره. آقای ذوالفقار، ما هنوزم تصویر شما رو نداریم. او من بعد با تصویر بیام خدمت. اگه دوست داری، اگه نه همین عکسی که رو فیسبوکتون هست نشون میده. همون کافیه، مسئله نیست. من اصلا هیچ چیزی ندارم روی مسئله. بسیار عالی. خب آقای ذوالفقاری، ما در خدمت شما هستیم، سراپا گوش. این شما، این هم شنوندگان و بینندگان تلویزیون مردم. من دیگه فکر کنم شما همه میشناسنت، احتیاجی نیست. اونایی هم که نمیشناسن بعد از برنامه برید فیسبوک ایشون رو دنبال کنید، رادیو پویا برنامه دارن، و اگر لطف کنن لینک اون برنامه ها رو برای من بفرستن، ما هم اینجا با کمال میل پخش میکنیم. بفرمایید و من ساکت میشم. نه من خواهش می‌کنم شما نه اتفاقا ساکت بشید. سوالی اگه هستش حتما من بپرسید که من بتونم بیشتر من درباره در خدمت بینندگان و شنوندگان شما باشم. من خیلی از شما متشکرم. خواهش می‌کنم. سوال من بیشتر در رابطه با این نشست‌هایی بود که هی اسم کنگره را میارن که مهم جلوه بدن، ولی می‌بینیم 7 نفر، 4 نفر، 10 نفر، 20 نفر میان، بعدم میگن ما رفتیم اونجا گفتیم که ما برنامه داریم برای براندازی، بعد که میان بیرون یه سریشون میگن خب برنامه براندازی ما که مخفیه، به شما که نمیگیم که، میگیم اوکی. یه سریشون میان میگن ما برنامه براندازی داریم، 16 صفحه هم هست، منتشرش هم میکنیم، ولی بعدش هیچ خبری نمیشه. نظرتون درباره این میتینگا چیه و شما فکر میکنید که دولت آمریکا، این چیه؟ آها، دولت آمریکا حق داره برای کشوری مثل ایران سرنوشت تعیین کنه، جانشین رژیم تعیین کنه، رژیم رو به اصطلاح از کار بندازه؟ شما خودتون چه جوری فکر میکنید؟ بفرمایید. من اساسا بر این باور نیستم که یک کشوری، حالا به حال امریکا امروزه به قول معروف یک قد و قامتی تو این دنیا پیدا کرده، نه
به هیچ وجه حتی کشور بزرگی یا پرقدرتی مثل امریکا و حتی کشور کوچکتری خیلی کوچکتر از ایران هم این حقو مثلا قطر مثلا خب خیلی کوچیکی یا امارات مثلا اینا از نظر وسعت خیلی کوچیکن علی رغم اینکه خیلی هم پول دارن. نه من بر این باور نیستم که اساسا کسی کشوری میتونه تعیین کنه یا ختمش تعیین کنه برای کشور یا یه حکومتی خیلی به هیچ وجه. حالا ولی مشکلی که پیش اومده من این مشکل رو میفهمم. اولا یکی که هر کشوری میتونه کمک کنه به دیگر مردمان که بتونن به خواستاشون برسن. مثلا میگم اگر در ایران حکومتی هست که اساسا حقوق بشر رو قبول نداره که هیچ برعکس هم عمل میکنه، یعنی کشتاری که انجام میده یا سرکوبی که از مردم میکنه، خب از اونجایی که سازمان ملل متحد ایجاد شده و کشورها میتونن از طرق مختلف به این مردم کمک کنن تا یا لاغل جلوگیری کنن با تبلیغات و با نمیدونم با تحریم و غیر و غیره مجبور کنن که در مقابل خواستای مردم اون کشور حاکمیت کوتاه بیادش، من اینو مشکل نمیبینم. این خیلی هم خوبه. من حتی اگر یک سازمانی باشه، اینم الان حتما میدونم شما سوال میکنید، سازمانی باشه چون تجربه موجود بوده که متشکل باشن، بزرگ باشن، تعیین کننده باشن و برن از کشوری کمک مالی حتی بگیرن، ولی شرط داره، خصوصی نیستش. مثلا نمیدونم 5 نفر 10 نفر بقوله فرمایش شما که نمیدونم 4 نفر جمع شن یه تشکیلاتی درست کنن و یه دستک و به صلاح دفتری داشته باشن، نه اینا اینجوری نیست. اینا کلکه یا یه نوعی وارون جلوه دادن این اساس فکر هستش. ولی اگر یک سازمان بزرگ و همگانی باشه، البته این بزرگ هم نسبی هستش، که تاثیرگذار در جامعه باشه، حتما میتونه از هر کشوری بدون چند تا شرط داره، بدون پیش شرط و بدون که تاثیرگذار رو سیاست‌های خودش باشه یا اینکه در آینده هیچ تعهدی در مقابل این مثلا مسئله مالی نداشته باشه، من اینو مضر نمیدونم، خیلی هم میتونه مثبت باشه. خب همچین اتفاقی افتاده توی جهان سیاست؟ یا ما میخوایم اولیش باشیم که یک کشوری دلش به حال ما بسوزه، مخارجو بده، ما بریم اونجا بعد بهمون نگه اه من همونم که پولت دادم حالا نفت و ارزون بده، اه من همونم که پولت دادم این جزیره رو بهم بده، اه من همونم که پول بهت دادم بذار من از پایگاه نظامی استفاده کنم به کشورت حمله کنم. اگر نیست ما میخوایم اینو اولین باشیم و فکر نمیکنید خطرناکه؟ بله بفرمایید. حرفتون درسته، من قبول دارم نیست، نبوده، یا اگر اگرم بوده این فرم امروزی نبوده. ما اگه تاریخ نمیدونم 117 سال پیش میگاین گذشته رو ببینیم، یه همچین حرکاتی بوده، یه همچین مسائلی بوده. نمونهش مثلا حتی به یه روایتی مسئله ویتنام که کمکایی که بهش میشد، چه کمکای نظامی، چه کمکای مالی و چه کمکای آموزشی در مورد اون جنگ مثلا امریکا با ویتنام یا حمله امریکا به ویتنام، این نشون میداد. ولی به هیچ وجه هیچ تعهدی در واقع به اون فرمی که لاقل ماها به عنوان نوکری و دریوزگی و تعیین کننده سیاست رو باشه نبوده لاقل دیگه. حالا این مسئله اساسا من اینو به خاطر حتی این میگم تأکید میکنم که شروطش هم گفتم، شروطش به نظر من اگر کسی این کار رو انجام بده خب به حال هیچ اتفاقی هم نمیفته، خیلی هم خوب هستش. در نتیجه به خاطر اینکه این شروطش بسیار سخته، بسیار ناممکنه، کاملا فرمان شما درسته. شما وقتی که یک کسی رو حالا من به فرم استخدام میگم یا اجیر نمیگم بکنه این کار رو بکنه، خواهی نخواهی توقعاتی داره، بعد بر پایه برنامه های شما تعیین کننده شما هستید که اون چیکار کنه و چگونه این کار رو انجام بده. نه ولی اگه خودش استقلال داشته باشه بگه من میخوام با این برنامه اینقدر کمک میخوام، این مسئله نیست. میام من اینو روش تأکید میکنم برای اینکه توی جامعه ما
امروزه هر حرکتی رو متاسفانه برای اتفاق این تبلیغ بخشی هم تبلیغ جمهوری اسلامیه که تمام تماس ها رو داره نوعی قطع میکنه که هیچ کس با هیچ کس تماس نداشته باشه و اگر کسی از دولت خارجی صحبت بکنه و باهاشون یا مثلا قرار بذاره باهاشون، اینا بد میدونن و همه رو به صورت برچسب جاسوس و نمیدونم این حرفا میزنن. به نظر من نه، این چنین نیستش. شما حق دارین به عنوان یک گروه، به عنوان یک شخص با هر کسی سر هر موضوعی صحبت کنید. این اصلا مشکلی نیست. من هیچ مشکلی نمیبینم که مثلا فلان سازمان، حتی مجاهدین خلق، به حال یه سازمان متشکل به صلاح نسبتاً به نسبت بقیه سازمان‌های ایرانی اینها بزرگتر هستن، حتی این سازمان میتونه با هر کسی بره تماس بگیره، با هر نماینده‌ای، با هر شخصی، با هر رئیس جمهوری، با هر پادشاهی، هیچ مشکلی نیست. اگر این ور قضیه رو مگه من بهش جواب بدم، اگر آقای رضا پهلوی هم به عنوان یک شخصیت سیاسی ایرانی که به هر حال خب اسم و رسمی به هر حال برای خودش داره به خاطر وابستگیش به اصطلاح پادشاه قبلی ایران، ایشون حق داره با هر کسی بره صحبت بکنه، به هیچ کس مربوط نیست، به هیچ وجه اساساً برچسب این که ایشون به اون کشور یا به اون شخص وابسته هستن و غیره هستش اصلاً موجود نیست. من اساساً اینجوری فکر نمی کنم. و این تبلیغات سوی که انجام میشه و میخوان همه رو به اصطلاح وابسته کنن به یه شخصی و بتونن بزنن یا نکته منفی پیدا بکنن، به نظر من این متاسفانه تو جامعه ما باب شده. این هم به خاطر حالا گذشته تاریخی نمیدونم 150 سال 200 سال گذشته ماست، یا الان بیشتر جمهوری اسلامی و بخشی از طرفدارانش ببخشید روی این مسئله تاکید میکنن. من فکر کنم اینها رو به نظر من باید بریزیم دور. امروز قرن 21مه، تمام مناسبات اجتماعی سیاسی به جلو رفته، تغییر کرده. ما نمیتونیم با صحبت ها یا با مسائل قرن 21 و با نمیدونم قرن 19 هم حل کنیم. نه، امروز فرق کرده. در نتیجه برگردم به سر موضوع، هیچ مشکلی من نمیبینم که فرزند یا خود من یا جناب علی یا حتی آقای رضا پهلوی یا خانم رجوی اینها برن با خیلی ها صحبت کنن، از خیلی ها دعوت کنن، هیچ مشکلی نیست، به هیچ وجه به معنای به صلاح وابستگی نیست. یه نقطه ای هست من اینجا فقط اضافه کنم. ما ایرانی ها از اونجایی که نمیخوایم یه نوعی هزینه کنیم، ببینید تمام مسائل، تمام هنجارهای به صلاح اجتماعی باید هزینه کرد. همین دموکراسی که همه دارن از حرف میزنن و شاید حتی به طور عمومی مفهومش هم ندونن و راهکاراش هم ندونن، همین در واقع دموکراسی به وجود آوردن یا یاد گرفتن هزینه میخواد. ما معمولا سخت برامون هزینه مصرف کردن. گوش بدین، کسانی که مثلا نوع فکرشون ایدئولوژیک بوده و در قدیم و حتی در حال حاضر، اینها خب یه موقعهایی بر پایه اعتقاداتشون که مولای دردش هم نمیخواد بره و نمیخواهن بگذارن، اینا ممکنه هزینه کنن، ولی آگاهانه نیستش. کسی که به خودش بمب میبنده و به اصطلاح بمبای انتحاری میره مثلا یه جمعیتی در واقع این بمب میترکونه، این هزینه داره میده، این هزینه خودشه. خوش میدین؟ حالا من نمیخوام اینو به سلام معیار بذارم، نه، بحث بر سر هزینه است. من به هیچ وجه از شما نمیخوام که جانتونو یا دوستانتونو یا خانوادتونو بذارین برای یه همچین کاری. این هزینه رو من نمیخوام اصلا. ولی اقلا الان شما نمیدونم چه صدا خراب شد، درست صدای من؟ اینجا درسته. بله، اگر این هزینه رو شما نخواهین بدین، خب خواهی نخواهی به هیچ جا نمیرسیم ما. در نتیجه
هزینه، حالا بحث در اینه، هزینه هر چقدر کمتر باشه و موفقیت بیشتر باشه به نظر من مغروم به صرفه هستش. ما باید هزینه کنیم، ما باید، من بحثم این نیست که ما جونمون بذاریم کف دستمون بریم جلوی توپ و تانک و نه اون که میشه همون انتحاری ها، نه اون که میشه انتحاری که خودمونم میگیم اینا دیوانه هستن. آقای زوفاوان شما سالهای سال هست تو میتینگ های مختلف، چه میتینگ هایی که تو کالیفرنیا هست، چه میتینگ هایی که تو اروپا هست، چه میتینگ هایی که تو واشنگتن هست، آمدید شرکت کردید، کدام یک از اینا تا حالا تأثیر گذاشته؟ چه اونایی که حالا اومده بودن این میتینگ ها رو بذارن که بلکه بتونن فیلمی نشون بدن یه جایی که آقا من 200 نفر رو آوردم اینجا، چندین شورا هم درست کردیم، چندین کمیته هم درست کردیم و آقای جان کری، آقای فلانی بیا یه پولی بده یه کاری کن. کدومشون بودن که تونستن بعد از میتینگ دو جلسه، سه جلسه، دو ماه، سه ماه دربارش برنامه ریزی بشه؟ یا این میتینگ که میرن مثل که خسته شدن ولش میکنن تا میتینگ بعدی دوباره میان؟ آقای حسین لاجوردی هست، آقای نوری علا هست، خیلی ها هستن، آقای چیز بود اینجا، آقای آرام حسامی بود اینجا، چرا اینا کار نمیکنه؟ آقای حسن ماسالی که خود ایشون گفت که از طرف دولت آمریکا بهش پیشنهاد شده ولی حس کرده که این پیشنهاده اینجوری نیست که ما به شما یک کمک بلاعوض میکنیم و برو اینو هر کاری دلت خواست، از همون روز بهش شرط کردن که مثلا ما اگه اینو میدیم امروز فردا در ازاش اینو میخوایم، اونم گفته من جلسه رو ترک کردم. و چرا اینا چیز نمیشن؟ یا خود شما یک کمیته ای یه میتینگی رفتید که بعد پیگیری شده باشه به یه جای رسیده باشه؟ خب سوال فقط دقیق نمیشه آرونا گفتش، میبینید خواهی نخواهی این تاثیر میتینگ ها میتونسته تاثیر بذاره یا گذاشته، ولی آنچنان تأثیری که لاغل ما ازش توقع داریم و با مشکلاتی که امروز داریم و با دولتی که در واقع هیچ کاری جز تارت اموال مردم، جز سرکوب، زندان، شکنجه یا توهین اساسا به مردم داشته، این جلسات و این دو نفر و پنج نفر و حتی این پولهایی هم که بعضیا رفتن گرفتن اساسا کفاف نمیده در مقابله با یه همچین حاکمیتی. خب ولی من نمیخوام منفی نگاه بکنم، ببینید حتما تأثیر داشته. من اصلا بحثم بحث ارزشی نیستش که این مثلا جلسه‌ای که در واشنگتن بودیم دو سال سه سال پیش بود، در خدمت شما هم بودیم ما، آیا این جلسه بد بود یا خوب بود، من به اصطلاح بحثم ارزشی نیست. حتما خود این که عده‌ای از ایرانیان متعهد و یا علاقمند به سرنوشت ایران و دور هم جمع کردن و صحبت کردن حتما میتونه تأثیر داشته باشه، تأثیر مثبت داشته باشه، من قبول دارم. ولی آیا اینها، این حرکات یا این مسائل میتونه تغییری در جامعه خودمون بده؟ نه، من بر این باور نیستم. ولی به صرف این جمع‌بندی من الزاماً به این معنی نیست که ما خب هیچ کاری نکنیم چون هیچ تأثیری نمیذاره. آخه این ور قضیه رو بعد نگاه بکنیم، ایده ممکن بگن آقا شما دارید تبلیغ اینو میکنی که اصلا ما دور هم جمع نشیم و هیچ فکری با هم نکنیم. نه، ما اتفاقا وظیفه داریم، کسانی که متعهد هستن یا لااقل دلشون درد میاد وقتی که صحبت ایران میشه یا عشق در چشمشون، من دیدم خیلی ها واقعا، خود من بعضی از گزارش ها یا فیلم هایی که از ایران میاد، باور کنید من اصلا نمیخوام واقعا تبلیغ خودم بکنم، نه، از امثال من سیزاران هستن، من عشق تو چشم جمع میشه وقتی که میبینم به صلاح شرایط جامعه خودمونو بشینید، علی رغم این که من خب خیلی کم تو جامعه زندگی کردم ولی با حال میبینم و این مسئله به نظر من میتونه به صلاح مثبت باشه که ما بتونیم لااقل یک هماهنگی داشته باشیم. تمام کسانی که این کارا رو کردن و حتی خود بنده کارایی که کردم در واقع در ماهیتاً خواستم یه هماهنگی به وجود بیاد تا یه سنگی رو از یه سنگ دیگه تکون بدیم ما. این مسئله به نظر من خوبه. خب ولی آیا تأثیر داشته؟ آیا این خودمرکز بینی های ما رو
به اصطلاح تغییر داده به یک به اصطلاح فکر همگانی به هیچ وجه، متاسفانه با خصوصیاتی که ما و تربیت و شیوه نگرش ما به مسائل اجتماعی طوری فرم گرفته که نه تأثیر خوب و تأثیر به جا نداشته. ولی آیا میتونه تأثیر داشته باشه؟ 100%. اگر فرض بگیم جای اون جلسه‌ای که من در خدمتتون بودم در واشنگتن، مثلا نمیدونم چند تا صد تا بودیم، ملا هر چقدر ها، اگر مثلا 10,000 نفر بود تأثیر داشت، 100%، شکی نیست که تأثیر میذاره هم روی حکومت‌های کشورهای دیگر و هم که به عنوان یک جریان در داخل ایران حتما تأثیر میذاشه. مسئله این هستش، همه رفتن دنبال یه همچین جریانی و متاسفانه در اثر مرور زمان این 38 سال، درسته که زمان طولانی نیست، ولی برای ما، برای ملتی یا برای مملکتی که در واقع این مسئله را روز اول تو این حاکمیت زندگی کرده، خیلی طولانی هستش. تو این 38 سال متاسفانه ما کم شدیم که بیشتر نشدیم. اگر فرض میگیریم، من این مثال همیشه زدم، هیچ بحثم واقعا توهین با آقای رضا پهلوی نیستش. آقای رضا پهلوی حدود 17-18 سال پیش یا 20 سال پیش بود، بله، تو لس آنجلس یک جلسه به اصطلاح فراخوان دادن، حدود 15,000 نفر جمع شدن توی استادیومی، یادمه، بله، آره، خیلی عالی بودشان. آخرین باری که آقای رضا پهلوی فراخوان دادن برای تظاهرات توی به اصطلاح فدرال بیلدینگ در لس آنجلس، حد اکثری که به اصطلاح نگاه کردن 200 و بیشتر نبوده. بله، تازه چند تا تلویزیون هم اعلام کردن، چند تا بله تبلیغات هم بند کافی شده. آقای ذوالفقاری، بحث من اینه که البته بخشی از طرفداران ایشون یا بقیه دوستان دیگه که حتی نظرات دیگه ای دارن، اینها خب کم شدن، یعنی سنشون نشده به سن من لاغر و نتونستن و مردن. خیلی شوخی، بدون شوخی بگم اینه قبول، ولی اینجوری نیست که مثلا 14,800 نفر مثلا مردن، نه نمردن، احتمالا ممکنه خوشبختانه 1,000 تاشون فقط به اصطلاح سرشون زمین گذاشته باشه، ولی بقیه ول کردن. بله آقای زرفقاری، اجازه بدید من به دوستان بیننده بگم، چه الان که برنامه به صورت زنده پخش میشه و چه بعدن که این ویدیو روی فیسبوک، هم فیسبوک شخصی من هم فیسبوک مردم تیوی باقی میمونه، میتونن نظراتشون رو بگن، سوالاتشون رو بپرسن و از شما خواهش میکنم سری بزنید و جواب بدید. یکی از این دوستان آقای بابک، سوالا رو من چیزه، من روی فیسبوک نیستم، من روی اسکایپ هستم. نه الان نمیگم، الان نمیگم، بعدن شما، ولی من الان براتون میخونم. یکی از این دوستان آقای بابک هروی هستن که خود من آشناییم با ایشون به خاطر برنامه‌ای بود که ایشون در تلویزیون ای2 داشت و درباره بختیار و اون 37 روز و اینها رفته بودن تحقیق کرده بودن، و امروز چون شما گفتید که حتی مجاهدین خلق میتونن برن از کشورهای دیگه یا از جای دیگه پول بگیرن، اینها ایشون نوشته که مزاحمین خلق بر طبق نظریه آقای ذوالفقاری با صدام تماس گرفتن و در جنگ بر علیه ایران شرکت کردند. به هیچ وجه این درست نیست. من به هیچ وجه یک ذره از سیاست های مجاهدین نه دفاع می کردم اون زمان قبل از انقلاب، نه الان دفاع می کنم. ببینید، ما داریم یه نوعی برچسب می زنیم، آخه اینم دقیقا تبلیغ. من با مجاهدین مخالفم، نه اینکه با نیرو اومدن میخواستن به اصطلاح حاکمیت خودشون رو در ایران اعمال بکنن یا اینکه سپاه رو شکست بدن، نه این مسئله نیست. شما فکر کنین الان من و شما آقای سربی با 500 تا آدم دیگه بخوایم بریم تو ایران، خب مثلا میخوایم مبارزه مسلحانه کنیم، من اصلا به درستی و غلطیش کاری ندارم، خب شما میخواین چیکار کنین؟ اون سرباز یا اون پاسداری که جلوی شماست، این پاسدار کیه؟ ایرانیه، شکی نیست، مثل من شما صحبت میکنه، حتی امیدوارم حداقل مثل شما قیافه شما رو داشته باشه، یعنی خیلی خوشتیب باشه، چه نیستن معمولا. خب میخوان شما چیکار کنی؟ شما مجبوری وایسین چون این هموطنته، خب تفنگشو بردار رو بزنه سینه شما رو پاره کنه که چون هموطنه، نه این جنگه. ولی من با شما همینجا مخالفم. آقای ذوالفقاری، من میگم چون ما ها داریم همه به هم دیگه برچسب می‌زنیم،
جنگ اینا رفتن از این موقعیت استفاده بکنن و برن حکومت بگیرن. این نیست که مجاهدین ببین آخه اینو میخوام بگن این همون جمهوری اسلامی این صحبته. من قصدم نیست که ایشونو به اون جمهوری اسلامی بگن، اینی که میگن مجاهدین به ایران حمله کردن نه همچی چیزی نیستش. اگر مجاهدین حق داشتن در داخل جامعه مبارزه بکنن به نظر من کار به اینجا نمیکشیدش. بله آقای ذوالفقار اجازه بدید من با شما مخالفت کنم، چون این موضوع موضوعی هست که حتی آقای بنی صدر که با اینا بوده، حتی دیگران وقتی اینا گفتن ما میخوایم بریم سراغ صدام، اونها گفتن بهشون که شما با این کارتون دارین گور خودتون رو میکنید و این سازمان رو به اصطلاح میکشید. و اون چیزی که شما میگید درسته، بله یه وقت توی خانواده هم حتی دعوا پیش میاد، ولی وقتی یک کشوری با یک کشور دیگه در حال جنگه و اینا میرن با اون کشور، نتیجهش این میشه که الان توی ایران شما بگو من طرفدار مجاهدم. اصلا من فکر نمیکنم کسی جرأت کنه بگه من طرفدار مجاهدم، چون مجاهدین با خائن، با توریزم، با تریدر اینا همه یکی شدن. شما میتونید نظر خودتون رو داشته باشید و بگید چون و بگید چون دولت جمهوری اسلامی قانون رو زیر پا گذاشت، رئیس جمهور شدن آقای رجوی رو قبول نکرد، اینها نتونستن دیگه اونجا صحبت کنن، مجبور شدن برن این کارو بکنن. ولی من هم چون شما گفتید که منم صحبت کنم تو برنامه، من هم از شما خواهش میکنم که اجازه بدید من این نظر رو داشته باشم که به نظر من اینا در اون زمان کار اشتباه و غلطی کردن و به همین خاطر امروز به اینجا رسیدن که فقط یه چند تا سالمند مونده باشن، نه اسلحه‌ای، نه ابزاری، نه پادگانی، در یک کشوری به نام آلبانی چندین هزار کیلومتر فاصله با ایران. بله دوستان عزیز، آقای مهدی ذوالفقاری اینجا، اگر سوالی دارید روی فیسبوک بنویسید، بعد از برنامه ایشون اینها رو میخونن پاسخ میدن. ضمناً آقای بابک هروی دوشنبه ساعت 12 ظهر با ما هستن. آقای ذوالفقاری اگه شما هم یه جایی بودید که امکانش بود که بشنوید گوش کنید، آقای بابک هروی از شما خواهش میکنم دوشنبه در این مورد شما هم صحبت کنید. من ساکت میشم. آقای ذوالفقاری شما آقای سربی عزیز، من این نکته رو من میگم قبلا گفتم به هیچ وجه هیچ زمانی حتی قبل از انقلابم از سیاست مجاهدین و اون شیوه کارشون و دیدگاهشون موافق نبودم. خب یک، من فقط دارم از حق و حقوق انسان، اگر مجاهدین در بعد از انقلاب در ایران میتونستن کار بکنن، حرفشون بزنن، سازمان خودشون داشته باشن و حتی در انتخاباتی که حتی جمهوری اسلامی هم میذاره شرکت میتونستن بکنن، آیا عاقلانه بود به نظر شما که اینا برن تو عراق یا هر کشور دیگه؟ اگر عراق اینا رو راه نمیدادشون اینا کجا میرفتن؟ یک کشور دیگه رفتن، مثلا کویت مثلا فرض بگیریم، من نمیدونم. خب درجه اینا رو به نظر من این پیش‌شرط‌ها رو باید داشته باشیم. من بحثم مجاهدی نیست، بحثم اینه که من چرا اینجا هستم. آیا من حالا من نه مسلحانه مبارزه میکنم نه هیچی، ولی ببینید همه ما ها اومدیم بیرون از کشور دقیقاً به خاطر اینکه اساساً تو اون کشور نمیشه نفس کشید. نفس حالا من بحثم بحث سیاسی واقعا نیست که من نظر سیاسی، آره من نظر سیاسی داشتم، من وابسته به یک حزب سیاسی بودم و تو ایران خب خواهی نخواهی تمام رفقای من بسیار اعدام شدن خب یا زیر شکنجه مردن در دوران همون دهه اول انقلاب و من تونستم از کمرهای افغانستان و پاکستان و بلوچستان بیام بیرون. این مسئله فرق میکنه. ببینید من اینو دارم میگم که اگر در یک جامعه دموکراسی موجود باشه به هیچ وجه مبارزه مسلحانه حتی خون و خونریزی در اون کشور انجام نمیشه و همونجوری که همه میگن خیلی مسالمت‌آمیز، خیلی به اصطلاح متمددانه مثل امروزه در کشورهای مختلف میبینیم. همین کشور آمریکا که خود من و شما داریم زندگی میکنیم نگاه کنید. حالا من کاری به اتهامات و نمیدونم بحثایی که میکنن سر انتخابات آقای ترامپ که واقعا یک فاجعه است برای آمریکا ندارم، ولی آیا تو این کشور سر این که خانم کلینتون نخود رئیس جمهور بشه یا آقای ترامپ مبارزه مسلحانه میشه یا شده؟ به هیچ وجه. برای اینکه اینجا فرق میکنه، من اصلا نمیخوام ایران رو با آمریکا مقایسه کنم، ولی اساسا در کشوری که دموکراسی حاکم هستش به هیچ وجه
نه خشونت به عنوان یک جریان ها، نه اینکه یک نفر یا دو نفر، یه نه خشونتی وجود میاد نه اساسا جنگ مسلحانه ای احتیاج هستش. الان صحبت هست آقای ذوالفقاری که اگه آقای ترامپ ایمپیچ بشه، خطر این که جنگ مسلحانه به اصطلاح در بگیره هست، و گفتم که تعداد اسلحه ها در آمریکا از تعداد آدم ها بیشتره، یعنی ما 300 درست، ولی سازماندهی نمیشه برای مبارزه مسلحانه. حالا امیدواریم که اونجوری باشه که نه اصلا نمیشه. بله خب آقای ذوالفقاری، حالا بگذاریم از این مسئله، برسیم به اون صحبتی که شما، سوالی که شما کردید. در نتیجه برگردم به آقای رضا پهلوی. البته الان چندین به اصطلاح متولی هم درست شده، آقای پس به نام آقای فخرآور، که ایشون ادعا کرده که من این کار رو کردم. اصلا مسئله عجیب و غریبی نیست. آقای رضا پهلوی اساسا میگم با شخصیت ایشون یا با ضوابط خانوادگیشون هیچ احتیاج به آدمایی مثل آقای فخرآور که نه سابقهشون معلومه، نه حالشون معلومه، نه گذشتهشون در واقع همچین مشعشع بوده و هنوزم حرف است و هیچ نوع به اصطلاح چیزی و سندی رو برای اثبات کارهایی که کردن ندارن، یه احتیاج دارن. به نظر من این ایشون دارن به ضرر آقای رضا پهلوی دارن به اصطلاح تبلیغ میکنن که خودشونو به ایشون وابسته کردن، و حتی دیگران هم همینطور دارن خودشونو میچسبونن که برای خودشون یک به اصطلاح وجاهت ملی به وجود بیارن که حالا ما با آقای رضا پهلوی مثلا نشستیم مثلا آبدوخیارم خوردیم، حالا چه چیزی چه فرقی میکنه؟ نه اینا به نظر من اینا همه به صورت یه عده‌ای هستن. متاسفانه تو تمام کسانی که، البته همه‌شون هم نیستن، کسانی که جوانانی که از ایران گریختن به روایتی مخالفت کردن با جمهوری اسلامی، یه عده‌شون واقعا عوامل جمهوری اسلامی هستن، یه عده‌شون هم سودجو هستن. قبلا میگم برای جب نمیبندم به هیچ وقت، همه که اینطور نیستم، ولی خیلی هاشون تا اونچه که من تجربه دارم شناختمشون، همه شون آدم های سودجو و منافع طلب بودن و اومدن اینجا که برای خودشون یه کت و شلواری بدوزن یا نمیدونم یه خانه و کاشانه ترتیب بدن و راحت زندگی کنن. اون اشکالی نداره که کسی برای زندگی بهتر اومده باشه، اشکال اونجان که به خاطر اجازه بدید اشکال اونجان که به خاطر زندگی بهتر چیزایی میگن که دروغ هست و اون نفوذی بودن رو به اصطلاح داره اینجا ترویج میده. و الا خود من آمدم آمریکا خب برای زندگی بهتر. ضمناً اگر این افرادی که رفتن کنگره، چه آقای فخرآور و آقای جاوید شهافر و چه آقای نمیدونم سینا دبستانی و آقای عزیزان و چه آقای رضا پهلوی، فرض بگیریم که فردا کنگره آقای جان مکین کاری شد که نیست و قرار شد که پولی به اینا بدن حمایت کنن، همین آقای رضا پهلوی آمد در تلویزیون گفت که من فلان روز دارم میرم آمریکا، هم منو کمک میکنه، آیا شما به حرف ایشون میری ایران یا میگی وایسا ببینم حالا که میره چه کار میکنه؟ درسته. ببینید مشکل من نمیگم کسی که، همه ما حقمون هست که یک زندگی بهتر و رفاه بیشتری به اصطلاح بخور باشیم، این حق ماست، ما حق داریم، بر همین کار میکنیم، زحمت میکشیم، جدا از مسائل فکری و برنامه فکری خودمون داریم زندگیمون رو میچرخونیم، حالا هر کسی در حدی که میتونه. من هیچ مخالفتی با اساسا تمام سعی ما این هست که مردم ایران، به ویژه مردم ایران، چون مردم جهان همه راحت و بدون دغدغه و راحت و به اصطلاح در یک محیط آزاد زندگی کنن. تمام مسئله ما اینه. اگر نه هر کدوم از ماها فقط فکر خودمون بودیم که خب کاری نداشتش، حتما یک به حال یک مدرکه کوچکی هم داریم و میتونیم بریم خیلی راحت زندگی بکنیم. نه، مسئله این نیست. من هیچ مخالفتی با داشتن زندگی بهتر نیستم، ولی اتفاقا پافشاری هم میکنم که باید ما زندگی خوبی داشته باشیم، همه ما، همه مردم. من اینو نمیگم، ولی کسانی که میخوان به اصطلاح با خراب کردن دیگران خودشونو بیارن بالا،
در صورتی که حالا من یک بار لااقل در 3-4 فقره شکایت ازم شد در نمیدونم 20 خورده روز در دادگاه بودم، تو اون جریان شما خودتونم میدونید، جریان تلویزیون و صحبت‌های من، چون من همیشه بدون رو ضرب‌وسی اون چی که فکر میکنم میگم، ممکنه به شما بر بخوره بله. یا بر نخوره. در نتیجه 20 روز 21 روز دادگاه بودم به خاطر این جریان و برای اینکه حرفم رو زدم. من هیچ مشکلی ندارم که مثلا آقای فخرآورم من شکایت بکنه، من پشپکنه دیگه چیزی ندارم، مشبینید. ولی کسانی که نه سابقه به اصطلاح سیاسی دارن یا اگر هم سابقه سیاسی دارن، سابقه سیاسی درستی ندارن، درست مقصود من از دیدگاه من نیستش، از دیدگاه عمومی و منافع ملی و منافع مردم هستش. خب اینهایی که ندارن یا کسانی که مثلا تا از ایران فرار کردن تا خود عراق داشتن با وزارت اطلاعات صحبت میکردن تلفنی، یا نمیدونم کسانی که نمیدونم هم با آقای پسر آقای رفسنجانی دمخور بودن و نمیدونم رفاقت داشتن، هم حالا با آقای رضا پهلوی نشون وقواست میکنن یا هر کسی دیگری رو به اصطلاح نشست و برخاست میکنن به خاطر مطرح شدنشون و غیره، من اصلا بحثم اینا نیست. اینا اتفاقا خوشبختانه آدم های کوچکی هستن، اینا قد کوتاهایی هستن که در جامعه ما لااقل در جامعه خارج از کشور که همه رو پای خودشون وایسادن اینا عددی نیستن. من اصلا نگران آقایی به نام فخرآور نیستم که داره چی کار میکنه چی کار نمیکنه، ولی مسئله بس این است که اینا خوب خواهی نخواهی اشکال به وجود میارن در جامعه ما. اینا یک به اصطلاح اون چی که ما گریبانگیرش هستیم عدم اعتماد در جامعه ما هستش. این عدم اعتماد و یا این فاصله رو به مراتب بیشتر میکنن با این حرکات و با این کاراشون، علارغم این که باید در حال حاضر ما سعی کنیم به اصطلاح اعتماد همدیگر رو جلب کنیم. یکی از دلایلی که من به اصطلاح قبلا صحبت کردم و این دوری رو نمیدونم از دست دادن فعالین و غیره است، مسئله عدم اعتماد هستش. ما تو جامعهمون متاسفانه به خاطر تاریخمون، به خاطر استبداد چند هزار ساله، نه فقط استبداد جمهوری اسلامی و استبداد نمیدونم پهلوی، اصلا این چنین نیست، خیلی از این حرفا عمیق‌تر و طولانی‌تر. ولی الان همونجوری که شما گفتید این افراد هم باعث شدن الان حتی تو قرن 21 هم باز ما نتونیم به هم اعتماد کنیم، چون اون ترس وجود داره. و اون شما افرادی رو که گفتید من بعد اسمشون رو میگم اب ندارم. رابطه ببخشید، شما در رابطه با ایران، اوضاع بانک ها در رابطه با ایران، اون چیزی بلد. که آقای خامنه ای گفته بود و خیلی ها میگفتن که ایشون روزه بوده، عصبانی بوده راجع به آتش به اختیار، ولی دیروز بعدا معلوم شد که اینم یه جوری حالا میخواد بیپچونه چون اینا. شما نظرتون چیه الان اوضاع ایران رو چجوری میبینید، این ماجرایی که اختلاف هست بین آقای روحانی و آقای خامنه ای؟ شما دو تا سوال کردید، من واقعا باید اقلا نیم ساعت ساعت ها صحبت کنم. مسئله بانک های خصوصی، من اتفاقا امروز یک گزارش رو نگاه میکردم که یک کسی اسمشو فراموش کردم، میگفتش که مال همون جمهوری اسلامی و به اصطلاح چیز بانک هستش، بانک مرکزی اعلام کرده بود که بانک مرکزی به هیچ وجه مسئولیتی در قبال بازگشت و برگشت پول مردم به اصطلاح اینها به این کسانی که سپرده گذاشتن نداره، و میگفت هیچ جای دنیای این چنین نیستش. البته هیچ جای دنیای همچین جریانی هم به وجود نیامده و نمیاد یا به این روشنی که پول مردم رو بگیرن و به قول ما ایرون تهرونی ها بکشن بالا و در واقع هیچ کم جوابگو نباشه، یه همچیز پیش نمیاد. ولی معمولا به حال این مردم امروزه دارن شورش میکنن، دارن یا یه چیز حقی هم هستش خیلی روشن، پول بانک چجوری ورشکست شده یا این بانکایی که درست شده، تمام این بانک ها مجوز داشتن از طرف بانک مرکزی، یعنی نمیتونن به صلاح بانکی یا مؤسسه مالی درست میکنن که مجوز نداشته باشن از طرف بانک مرکزی، در نتیجه جواز برایشون صادر کرده. به حال بخشیش هم
باید اینو خود اونها مثلا تحقیق کنن که بیان این پولا کجا رفته، چجوری حیف مل شده که مردم پولاشونو دیگه ندارن، یعنی بانک‌ها نمیتونن بازگردن. این موزلی تو جامعه ما که اضافه شده بر اعتراضات مردم، خوشبختانه میشه اینها همه مثلا پایه های رژیم رو تضعیف بکنه که میکنه. من جمله دیگر مثلا جنبش هایی که هستش، جنبش زنان که از روز اول جمهوری اسلامی موجود بوده فعالیت میکنن خوشبختانه. الان مسئله معلمین هستش، مسئله کارگران معدن و کارگران مختلف تمام به اصطلاح خیلی از چیزها، مؤسسات تولیدی و چیز تولیدی تکنولوژی همه بسته شده به خاطر اینکه اساسا پولشون رو جاهایی میذارن که سود بیشتری داشته باشه. اساسا مسئله شون تولید در جامعه، ایجاد کار و رفاه مردم نیستش. در نتیجه خب مردم شورش میکنن، این حقشون هم هستش. این یه جریان هستش. جریان بعدی این مسئله آتش به اختیاره. من خوندم بعضی از مقالاتو که مثلا میگن دهه 60 کشتاری که شده آتش به اختیار بوده، یا نمیدونم قصرهای زنجیره‌ای آتش به اختیار بوده. نه، من اساسا اینا رو قبول ندارم. اینا آتش به اختیار همون که خودشونم توضیح دادن مال زمان جنگ که به صلاح ارتش یا رئیس کلش نمیتونه کاری بکنه، خودشون هر کاری خواستن میکنن، یا اینکه در واقع از بین میره اون سازماندهی و اون رهبری یک سال چیز. شما خودتون سربازی رفتین میدونی که چگونه هستش. در نتیجه اینجوری نیست، تمام قتل و غارت هایی که در جمهوری اسلامی شده همه سازماندهی شده بوده، یعنی میدونستن دارن چی کار میکنن و میدونستن به آخرش هم تجوری میرسیدن. یعنی که اصلا دست نوشته یا آقای خمینی موجود دقیقاً هستنانه. دقیقاً. یعنی حتی چیز علی رغم این که اون کشتار نویسندگان و به اصطلاح روزنامه نگاران و که قصرهای زنجیره‌ای اسمشو گذاشتن، اینها آتش به اختیار نبوده، اینا سازماندهی شده بوده از طرف وزارت اطلاعات و سپاه جمهوری اسلامی. حالا آتش به اختیار در واقع یک نوع هرج و مرج و بیقانونی رو به اصطلاح توسعه میده که این به نظر من به نفع حاکمیت استبدادی و سرکوب کننده هستش که تحت هر نوع شرایطی میخواد سرکوب بکنه و هر نوع نفسی رو میخواد خفه بکنه. دوران جنگ ایاتون باشه سال با جنگ با عراق، هر کسی رو که به صلاح حرفی میزد سرکوب میکردن که ما در حال جنگ هستیم. اون هستش. مثلا اگر اسید میپاشن اینها، علی رغم این که خب درست از طرف امامان جمعه یا نمیدونم امام مسجد فلان اینها به اصطلاح توصیه میشه و به اصطلاح سازماندهی میکنند، ولی از نظر عمومی دولت دستور نمیده این کارو بکنند. اینا چیزهای آتش به اختیارهای منطقی و شهری و دهات و غیره هستش. اینا میتونیم ما منوار آتش به اختیار بذاریم یا هر کسی که در واقع خودش تصمیم بگیره. اساسا در اسلام این آتش به اختیار مطرح هستش و میگه، حالا الان چیزش یادم نیست، میگن که اگر من و شما در یه بیابانی باشیم که هیچ کس نباشه، خب شما اگر خدا رو نفی بکنی یا من، فرق نمی کنه، من شما رو مثال میزنم که ممکنه کسان دیگه ناراحت بشن، چون میدونم که شما از مثال من ناراحت نمیشین، اگر شما خدا رو نفی بکنید، من به عنوان یک کسی که خدا و مسلمونم قبول دارم، حق دارم که شما رو محاکمه کنم و چیز کنم و خودم رأی رو اجرا بکنم. خود آقای ذوالفقاری صداتون قطع وصل میشه. اگه چیز دیگه با اینترنت آدم این چنین بوده. آقای ذوالفقاری صداتون قطع وصل میشه. اگه چیز دیگه با اینترنت خب ببینید، یکی از دوستان خانم سپیده کریمی نوشتن که این شولی منطقه بود توی فارس و اینا.
حالا ایشون مثل که همشهری ما هم هستن نوشتن جناب سوری بنده مخالفم با صحبت‌های آقای جناب ذوالفقاری در مورد سازمان مجاهدین، اینها جز خودفروشی کار مفید دیگری نکردند. زمان جنگ به دلیل شغل پدرم در خوزستان بودیم که در شبکه فارسی زبان رادیو عراق به طور زنده برنامه را میدیدیم و میشنیدیم. جناب رجوی و مریم بنی‌صدر رفته و در مورد تمام نقاط استراتژیک ایران به صدام اطلاعات داده که عامل بمباران تمام شهرهای مرزی و مهم خوزستان شدند و باعث کشته شدن هموطنان بیگناه ما در دسپول، اهواز، مسجد سلیمان و شهرهای غربی ایران، و ایشان قول شکست ایران را دادند و می‌خواستند قرارداد 5% درآمد نفت عراق به ازای کمکشان مانها داده شود. و پیش از انقلاب هم رجوی به تمام همرزمانش خیانت کرد، حتی بنیانگذاران سازمان مجاهدین خلق. ایشان بالفطر خائن است که اسناد همکاری برادر ایشان ساواک سوئیس، ببخشید ساکن سوئیس که در آکادمی حقوق وین بودند، در آن زمان اطلاعات در مورد مخالفان شاه به ساواک میدادند موجود است. لذا سازمان مجاهدین از نظر ملت ایران رد شده است و جای بحث ندارد. بله. من نمیدونم ایشون از چه ببین، من اولا گفتم من به هیچ وجه هیچ زمانی نه مدافع سازمان مجاهدین خلق بودم قبل از انقلاب که به حال همه طرفدار چریکا و مجاهدین بودن، نه من موافق مبارزه مسلحانه چریکی و قبل از انقلاب بودم، نه الان هستم. اینم روشن بکنم قبل از اینکه من از کجا من میام. خب بنابراین من وقت صحبت میکنم من یک اساس رو نگاه میکنم. من متوجه صحبت من ایشون نشدم. من میگم که چرا حاکمیت کاری میکنه که من و شما رجوع میکنی به مبارزه مسلحانه؟ شما فکر میکنید که اگر در زمان شاه جامعه باز بود که این جوانان اون دوران که به حال سیانور زیر زبانشون بودش، اینها مجبور میشدن که مبارزه چریکی شهری بکنن؟ به هیچ وجه. چون در جامعه‌ای که صحبت نباشه، اجازه آزادی و به اصطلاح چی میگن صحبت‌های نظرات مختلف نباشه، این جامعه بسته میشه و منجر میشه به چی؟ به کشتار و به جنگ چریکی و نمیدونم با چیزهای مختلف. نه، من هم چیزی رو قبول ندارم. من میگم تمام به اصطلاح اولا تاکید کردم که چرا مجاهدین از ایران رفتن، برای اینکه خب نمیتونستن اونجا زندگی کنن، جونشون در خطر بود. بچه 12 ساله رو اعدام کردن به خاطر اینکه روزنامه پخش میکرده. نه فقط مجاهدین و بقیه هم میکردن، نه اینکه من فقط دارم از مجاهدین میگم چون به حال صحبت شده. دوم اینکه ما بدون سند و از طرف مردم، ببین امروز مردم تقریبا 80 میلیون نفر هستن، من چگونه به خودم حق میدم از طرف مردم حکم بدم که آقای سوری باید مثلا اعدام بشود؟ من چگونه به خودم حق میدم؟ ما باید یه خود بیایم پایین، یه خود با واقعیات صحبت کنیم. اسنادی که ایشون میگن آقای رجوی قول داده، من اصلا بی خودی دارم این حرفا رو میزنم، بگم من اصلا دفاع نمی کنم از مجاهدین، خودم یکی از سرسخت ترین مخالفتشون هستم، ولی من میخوام یه چیز رو یاد بگیریم ما، که ما دقیق صحبت کنیم، ما با سند صحبت کنیم. بله. کجا دیدم همین آقای رجوی یه سند داده به صدام حسین که اگر ما پیروز شیم 5% نفت رو به شما بدید؟ ایشون نوشتن آقای ذوالفقار، ایشون نوشتن به دلیل شغلی که پدرشون داشته، حالا همون میگم بعدن شما اون فیسبوک اگه لطف کنید یه مقدار ادامه بدید، این هست و خیلی جالبه. شما اینی که شما گفتید من کاملا متوجه هستم که چی میگید. شما میگید چرا یه خانواده‌ای به پسرش، به دخترش انقدر اذیت کنه که این دختره بیاد بر علیه اون خانواده؟ ولی ببینید همین آمریکایی اصلا فرار کنه. بله. اصلا از اون بله بله. فرار کنه. ببینید همین آمریکایی که من و شما زندگی میکنیم، چند سال پیش احتمالا شما شنیدید دو تا برادر پدر مادر خود رو کشتن، ماندز بود کی بودن، و گفتن که این پدر مادر ما را اذیت میکرده. همه اونایی که مخالف هستن که پدر مادر بچه ها رو آزار بدن و اذیت کنن،
یه جا با هم موافق بودن. آقا پدر مادرت اذیتت کرد، اینجا از تو مدرسه تو میتونی شکایت کنی، تو پلیس میتونی شکایت کنی، بعد ماکسیمومش تو که اینقدر آزاد بودی میرفتی، دوتا تو راه میافتادی میرفتی. اینا رسیدن به یه جایی که دیدن با کشتن پدر مادر یه سودی هم بهشون میرسه. این دوستان و من این مشکل رو داریم. آقای مجاهدی خیلی شما قشنگ گفتید، اگر عراق نمیرفتن کجا میرفتن؟ آقا برای یه کشور دیگه. اون موقع با عراقی که داشت با ما میجنگید به نظر من نباید میرفتن. و به نظر میرسه که من آقای بنی صدر چند تا دیگه از اونایی که با اینها بودن و ول کردن سر همین ماجرایی که اینا تا رفتن تصمیم گرفتن برن عراق، اونها همکاریشون رو با سازمان مجاهدین قطع کردن و گفتن دیگه این سازمان سازمان مجاهدین نیست. در اصل من از شما ممنونم. اگر صحبت دیگه هست. نه من همینی میخوام بگم. ببین من یه مثال زدم، مثلا دوست ما گوش نکرده. من و شما آقای صلبی چرا اینجا هستیم؟ حتی اون خانومی یا آقایی که این سوالو کردن، من نمیدونم خانوم اصلا یا آقا، ایشون چرا اومدن خارج؟ من خودم اومدم زمان شاه خارج، اومدم درس خوندم و به حال بیشتری بود که من خیلی روشن میگم، من امکانی که در دانشگاه های ایران قبول بشم اون موقع فکر نمی کردم، واهمه داشتم، بعد همین ازم خارج. من معتقدم که باور دارم که من بیش از حتی اون زمانی که تو ایران بودم باید درس میخوندم تا بتونم برسم به اونها و درسمو خوندم. گوش میدی؟ اگر من به صلاح میام از خیلی قبل اومدم خارج کشور، ولی اگر من و شما به صلاح امکان داشت در داخل مملکت خودمون آزادانه و با به صلاح با صفا زندگی بکنیم، مگه ما نمیدونم مرض داشتیم که پاشیم بیان خارج کشور؟ من خودم و شما رو میگم، من کاری به دیگران ندارم. من خودم رفتم ایران و زمانی که درسم تموم شد در دوران قبل از انقلاب رفتم ایران، لا منو گرفتن تو زندان کردن قبل از انقلاب، کاری ندارم اینا، ولی من رفتم ایران که اونجا مملکتم هستش بلو. که من اونجا برم کار بکنم و کار میکردم در بعد از انقلاب یک سال یک سال و نیم که اونجا بودم، ولی خب مجبور شدم بیام بیرون. گفتم که از راه بلوچستان و کوههای پاکستان افغانستان و پاکستان اومدم بیرون. گوش میدین؟ به خاطر این هست. اگر نه، اگر من و شما شاید تحت همین تلویزیون مردم تیوی، ای کاش که در همون ایران شما درست میکردین، از شیراز، من خب بچه تهرون هستم و از تهرون با شما کار میکردم. اصلا اینجوری اینا رو به نظر من تمام این شرایط رو باید در نظر بگیریم. میگم من به هیچ وجه به هیچ وجه اصلا زبونم که بخوام از مجاهدین و سیاستاشون دفاع بکنن میبرم، زبون خودم رو میگم، کسی رو محب ندارم. من متوجه صحبتتون شدم، متوجه صحبتتون شدم. حالا این خانم سپیده هم امیدوارم متوجه بشن که شما این چیزی که گفتید به اصطلاح حمایت از سازمان مجاهدین و سیاست هاشون نیست، فقط انتقاد است از اون رژیمی که کاری کرد که اینا برن به طرف دشمن. انسان ها حق دارن هر جوری که میخوان فکر کنن. بله آقای ذوالفقاری، شما یه چیزی درباره اون ما شورای ملی و وی دی پیپل و کسای دیگه که رفتن کنگره گفتید و اشاره کردید به یک چیزی به نام خودمرکز بودن. من در این قسمت با شما هم موافقم. فکر میکنم تنها دلیلی که باعث شده این اپوزیسیون نتونه دوتاشون هفت تا بشه، هفتاشون 700 تا بشه، همین خودمرکز بودن. و حتی اگر میان به تظاهر میگن که من نمیخوام کاری بشم فلان، ولی میبینیم که پشت همون جلسه حتی دارن رئیس بودن خود و خودمرکز بودنشون رو به اصطلاح دارن القا میکنن. من از شما ممنونم. اگه صحبتی دارید بفرمایید، اگه نه امیدوارم در برنامه‌های آینده باز با شما باشیم. ببینید من بازم میخوام، نمیخوام واقعا منفی بشم و روحیه خود شما و بینندگان رو خراب کنم. نه، من همیشه مشوق این هستم که باید حرکت بکنیم، مبارزه کنیم برای یک جامعه بهتر، یه زندگی بهتر. این وظیفه و حق من و شما به عنوان و دیگران به عنوان انسان هستش. ولی ببینید ماها به عنوان ایرانی فقط اسم و نمیدونم فامیلمون و صحبتمون و پاسپورتمون که نیست، ما ایرانی هستیم. ما حامل یک سری اخلاق و روحیات و به اصطلاح فرهنگ هستیم. یکی از نکات بدی که ما داریم، ما خیلی خودمرکز بین هستیم ما ایرانی ها. مثلا میگم ما اگر ما
به ادبیاتمون نگاه بکنیم میبینیم که فقط ما هستیم که تو این دنیا این نمیدونم شعر و شاعری کردیم و شعر گفتیم و فلان، یا نمیدونم فلان جا همین حالا شیراز اینجوری نیست ولی اصفهان میگن نصف جهانه، مثلا قدیما میگفتن ما بهترین نمیدونم پزشکان رو داشتیم، ما بهترین شعرها رو داشتیم، ما بهترین نمیدونم آثار باستانی داشتیم، ما اینا رو همه رو داشتیم، من نمیگم نه، ولی ما تو این دنیا نیستیم که در واقع حاکم یا به اصطلاح دارنده این خصوصیات هستیم، خیلی دیگری هستن. تصور کنید شما اگر ما مصری بودیم با این خصوصیات اصلا تمام دنیا رو ما به هم می‌ریختیم که ما مال مصریم، 5000 سال نمی‌دونم اون اهرام ثلاثه و ابوالهول و فلان حرفی که خیلی گنده‌تر از در واقع تکنولوژیش از تخت جمشید و فلان، من اساساً نفی تخت جمشید هم نمی‌خوام بکنم واقعا، ولی ما به خاطر اینکه این خود مرکز بینی داریم هر کدوم از ماها یک کدوممون یه شاه هستیم، شاه مثلا چی میگن تنها و یک خمینی هستیم، برای اینکه این تربیت ماست متاسفانه و ما از همه بهتر هستیم. ما اساسا تو فرهنگمون هیچ کی رو آدم نمیدونیم، هیچ کسی رو آدم نمیدونیم، همه یا خارجی هن یا افغانی هن یا پاکستانی هن یا عرب هن. الان مثلا ببینید شما تو این فیسبوک و تمام چیزها مثلا ابزاری که موجود هستش، خب همه دارن ضد، الان درسته که من خودم مخالف هر دینی به ویژه دین اسلام هستم ولی من ضد عرب نیستم، ماها انقدر این ور افتادیم، انقدر از خود متشکر هستیم که همه ضد عرب شدیم به خاطر اینکه حالا محمد پیغمبر مسلمون ها عرب بوده که اصلا ربطی به عرب بودنش نداره، اشکالاتش یه چیز دیگه است، اینقدر عرب خوب هم هست. در نتیجه ما ها همیشه یک چیز دیگه هستیم با تمام دنیا و این ضرر میزنه. ما تافته جدا بافته هستیم آقای ذوالفقار. بله چی فرمودید؟ ما تافته جدا بافته هستیم. بله همین میگم، ما هنر فقط نزد ایرانیان است و بس، نه خیر، هنر نشون داده که از نزد ایرانیان که نیست، که نیست، از جاهای دیگه خیلی از ایرانیان بیشتر داریم. ممنونم آقای ذوالفقاری، بیش از این برای خود نگاه کنید. آخه من بحث من اینه، در نتیجه این خصوصیات رو میخواستم بگم به این که ما در جامعه سیاسیمون خب یه عده‌ای هستن خودشونو یه خط بالاتر از بقیه میبینن و میخوان هر حرکتی که میشه، هر کاری که میشه، حرف آخر رو اینا بزنن. اساساً به نظر من حرف آخر در مسائل اجتماعی و سیاسی موجود نیست. حرف آخری، حرف آخر اصلا مطرح نیستش، همه حرف میزنن، همه نظر میدن، بدن چه باید قبول کنیم اینو. بسیار ممنون آقای ذوالفقاری، آخر هفته خوبی داشته باشید، امیدوارم که دوستان رو روی فیسبوک سپاسگزارم از شما و بینندگان و شنوندگانتون که تحمل صحبت‌های منو کردید، امیدوارم که باز هم در خدمت شما باشم بتونم سر مسائل مختلف صحبت. خوشحال میشم، خیلی ممنون، به امید دیدار. خدا نگهدار. دوستان عزیز، با آقای مهدی ذوالفقاری بودیم از کالیفرنیا. همین اسم ایشون رو تایپ کنید یا روی فیسبوک یا روی گوگل میتونید نوشته های ایشون رو ببینید. و ممنونم از خانم سپیده همشهری عزیزمون که باز هم نوشتن و اون افرادی رو که آقای ذوالفقاری حالا نمیخوان اسم ببرن، شاید به دلیل همون مسائل دادگاه و اینها، ولی این دیگه چیزی هست که سند هست. وقتی خود آقای باطبی میاد و وقتی که تو عراق بوده، با کردها بوده، با مامور وزارت اطلاعات صحبت میکنه، بعدم تازه خودش میگه من نوار منتشر کردم، البته فخرآور اول گفته بود که من منتشر کردم اینها، یا وقتی که همین آقای نیک آهنگ کوثر با بچه رفسنجانی تا اونجایی که معاملات پول و درآوردن و روزنامه چاپ کردن و اینها بود با اون بود، حالا بچه رفسنجانی رفته زندان، اومده با بچه شاه. آقای بچه شاه مواظب باش، یه وقت معامله کردن با این آقای نیکاهین کوثر همشهری منه، ولی یادت باشه یه وقت معامله کردن با این آقای نیکاهین کوثر تو رو هم دو دستی تحویل جمهوری اسلامی و زندان ندن. ممنون و متشکرم. یکی از دوستان آقای دکتر افشارها پیغام گذاشتن، اجازه بدید ببینیم که برای همه هست یا فقط برای من، بشنویم با هم. و
جناب آقای سروی سلام عرض می‌کنم. افشارها هستم از تورنتو. پیشا پیش عید سعید فطر رو به معتقدینش و افرادی که به هر حال مخالفتی با اون ندارن تبریک میگن. مسئله دوم این که انشالله از هفته آینده میتونم در خدمتتون باشم، همونطور سیار هم گذشته بعدا تماس میگیرم. سوم این که شما درباره این بانک های ایران فرمودین، خواستم به عرضتون برسونم کسانی که این پول ها رو در بانک ها میگذارن، شما میدونین در ایران ما الان سه کلاس دیگه نداریم، یا پایین‌ترین کلاس و بالاترین کلاس داریم. مردمی که پول ندارن که خب خرج روزانه‌شونه فقط هزینه میکنن، پولی ندارن تو بانک بذارن. اونایی هم که پولای کلان دارن که میدونن چی جور حفاظت کنن، کسی هم جرئت نداره به پول اینا بد نگاه کنه، یا میدونن کجاها حفظش کنن. این پولایی رو که شما میبینید در اون جاها میگذارن تو اون بانک ها، باطن همین ایرانی خارجی هن، خارج نشین هن، که به هوای این که برن 40% و 30% از اونجا منفعت بگیرن میرن میذارن اونجا. یادتون باشه اون ازدهامی هم که میکنن باز همون خواهر برادر همین آدم ها هستن که اصطلاح متوکل کارهای اونها هستن، موکل کارهاشونن در اونجا. به هر حال این هم باز مثلش به همین ایرانیان مهم و محترم و چی ارز کنم خارج نشین برمیگرده. از همه مهمتر درباره بانک و ارز کنم اعتماد به بانک ها فرمودین. قدیما من دقیقا خاطرم هست که گفتم پولای حاجی فلانی دست شیخ ابو ترابه، مردم میگشتن که این شیخ ابو تراب کیه. تراب به عربی میشود خاک، یعنی اینها پولهاشون رو در گنجینه میکردن، خمره های بزرگ اصلا بود برای همین مراد میساختن، در خاک میکردن، خیلی راحت این پولها رو اونجا میگذاشتن. اصلا دلیل این که پولها به شکل سکه و یه حرف آزدنین بوده همین بوده. به شیخ ابو تراب اعتماد میکردن، یعنی دفینه، گنجینه، چیزی که در توی اون به اصطلاح منزل شخصی خودشون، زمینای مربوط به خودشون، اینها دفینه درست میکردن. نه این شورش ها به پا میشد، نه این پول خوردن ها. البته حالا آپارتمان دیگه زمین روی حرفا نیست که شیخ ابو تراب به دادشون برسه، ولی به هر حال میشه چون این راههای انتخاب کرد. انشالله امیدوار هستم همه خوب باشند و باز با هم گفتار داشته باشیم. بین هفته با شما تماس خواهم گرفت. روزتون بخیر. افشارها. بسیار ممنون دوستان عزیز. پیام آقای دکتر کاظم افشارها را از کانادا شنیدید. ما هم بهشون تبریک میگیم عید فطر رو، و من با هر عیدی موافقم، عید کلیمیا، عید مسلمان ها، و امیدوارم هر روز عید باشه. همین برنامه این دوستانی هم که امروز حالا تیتیش مامانی شدن و زرتشتی شدن، من میگم والا بلا اگه شاه هم اون موقع یه مقداری این جشنها رو گذاشته بود، این کارها رو کرده بود، شاید مردم میگفتن بابا این اینجوری، ولی خود شاه خراب کرد دیگه، قبول کنید. حالا ما امروز بهش دیپلم دادیم که نداره، دکترا دادیم که نداره، دست از سرمون بردارید. شما میگید شاه سایه خداست، ما میگیم شاه خود خدا بوده. خانم آقا خدای شما مرده دیگه، ولش کنید، تموم شد. ساعت 4 بعد از ظهر بریم آقای حسن ارشاد از ایران برنامه 135مین خود رو با این مطلب، طرد فیض الله مقتدی ملقب به صبحی رو تماشا میکنید. شما هم میتونید ویدیوهای دیگران رو بذارید. اتفاقا در رابطه با این صحبتایی که شد ویدیوهایی هم موجوده. آقای افشارها کاملا درست میگه که خیلی از این پولها افرادی هستن که خارج گفتن آقا اینجا باید پولم بدی تا بانک پولتو نگه داره، پس میبریم میذاریم ایران، آقا 25% 30%، و از بعدم شکایت میکنه میگه آقا یه پیکان اون موقع اینقدر بوده اینجوری شده. خب احمق، برای که 25% هر سال دادن به تو، پیکانی که تا پارسال مثلا 10,000 دلار بوده، 25% اضافش کن میشه 12,500، 12,500 25,000 اضافش کن، این چند میشه؟ دوستان عزیز آخر هفته خوبی داشته باشید، به امید دیدار شما دوشنبه، این دوشنبه ساعت 3 بعد از ظهر به وقت آمریکا، به وقت شرق آمریکا، و 12 ظهر به وقت کانادا، کالیفرنیا، با کانادا یه جایش اونجوری است، با آقای بابک اهروی هستید. آقای رضا مشایخی در حین برنامه یه چیزایی نوشتن که در رابطه با برنامه خودشون و قبلی بود. از دوستان خواهش میکنم مخصوصا در حین برنامه زنده، نه اصلا در همه موقع، اون که میگن
هر سخن جایی یا هر نکته مکانی دارد، راجع به هر چیزی اونجایی که از شما که الان دو تا سه تا پست روی فیسبوک هست برید اونجا بنویسید. آقای بابک عربی هم دوشنبه اینجا خواهند بود. اگه خواستید شاید آقای رضا مشایخی اصلا یه کنفرانس کال بذاریم و بتونیم با هم گفت و شنودی داشته باشیم. روز و روزگارتون خوش. تلویزیون مردم رو به دیگران معرفی کنید. آقای خسرو بهرامی، اگر از طرف من ایمیلی به شما رسیده، ایمیل قلابیه، اصلا بازش نکن. تا اسم سوربی یا تلویزیون مردم رو دیدی پاکش کن. این دیگه آخرین نصیحت من به شما. یا بلاک کن و برو یکم چی یاد بگیر از این کارهای کامپیوتر و اینها، وضعت بهتر میشه. روز و روزگار خوش، به امید دیدار.